از پنجره‌های خطرم. دود و تهران، ریبن و آبادان. بازیا فصل دوم. حالا حتی دو تا چیز دیگه هست که واقعا لو بدم. مثلا میگم شما حشیش میکشی، نه من گل میکشم. ماریجوانا. پادکست های فراوانی در محسنات ماشروم ساخته شده. استقلال رأی لذت بخشترین چیزیه که میتونی تجربه کنی. سالمندترا می نوشتن نسل بعدی دیگه داغون بود. ویتا بیوتکس شما را به دیدن این برنامه دعوت می‌کند. خیلی خوش آمدید. ممنونم، محبت دارید. من شما رو نمی‌شناختم. یک روزی خانم هانیه توسلی به هم گفتش که میخوای پادکست خوب گوش کنی، برای من پادکست های شما رو فرستاد و جالبه که شما رو هیچ روند پادکستی کارهاتون جلو نمیره. یک صدای ضبط شده‌ای که بله. بعضی موقع خیلی بی‌کیفیته، معلومه از یه سخنرانی. من شرمنده علاقمنداب میشم، کیفیتش خوب نیست، تصویربرداری خوب نیست، ولی همینجوری خودم یه دونه همین موبایل میذارم جلوم. حالا تازگی‌ها یه مقدار گفتن میکروفون وصل کن، اینو ضبط میکنم میذارم آنلاین دیگه. آره. تدوینش خودتون میکنین بعضی از همش کار خودم. آره. نه بابا. اون با این برنامه‌های کم تیزی‌ها و اینا، آره اونا رو خودم ادیت میکنم. سرگرمیمه. فیلم میذارم کنارش، اسلاید میذارم، پاورپوینت میذارم. چه جالب. من فکر کردم یعنی میگفتم حداقل یه تیمی پشتش هست ولی یه نفره. کار فردیه. آره. چه جالب. از کجا دغدغه‌اش ایجاد شد براتون؟ میدونی خیلی وقت پیش، شاید مثلا 10 سال پیش، کار آموزش رو شروع کرده بودم، بیشتر برای رشته روانشناسی، روانپزشکی اینا، و کلاس میذاشتیم. کلاس ها معمولا با ظرفیت 30 نفر 40 نفر، ولی خیلی دشوار بود. میدونی برقراری کلاس مکان میخواد، رفت و آمد، هماهنگی. من به فکرم رسید که خب یه دوربین بذارم اینا رو ضبط کنم بعد بدم به افراد. یه مدت شروع کردم سی دی درست کردم. تعداد زیادی سی دی شد، یعنی ساعتش رو جمع بزنم شاید مثلا 400 ساعت 500 ساعت با همین روش شروع کردم ضبط کردن. جلو پرده هم وای میستادم. اون زمان نرم افزارهای ویراستاری و اینا هم به اون صورت نبود، یا اگه بود خیلی کند بود، یا کیفیت خیلی کامپیوتر بالا میخواد، کیفیت حرفه‌ای میخواست. من کاری که میکردم جلو پرده پروژکتور وای میستادم، فیلم میگرفتم. الان تعداد زیادی سی دی هاش در دست هست. فکر میکنم 100 و خورده سی دی شد. و بعد اون کار یه چند تا اشکال پیدا کرد. این که مثلا تکثیر سی دی دشواره. خیلی از لپتاپ ها دیگه سی دی ندارن و آره خیلی ها میخریدن سی دی رو، میخریدن و بعد میبردن میریختن رو فلاپی، آره میریختن روی چیز فلش و بعد تازه از اون استفاده میکنن. این سی دی هم مینداختن دور. واسه که خب این چه کاریه، اینو میتونم همینا رو آنلاین بذارم دیگه. توضیح بدم که شروع کردم آنلاین گذاشتم. نسل من که متوجه فلاپی میشن، ولی نسل جدید اصلا نمیدونم فلاپی چی هست. یعنی البته سی دی، دیسک سی دی. آره فلاپی بعد دیویدی شد. آره. چیز این شکلی کوچولویی بود که ما میزدیم. بله اون خیلی کم، ظرفیتش خیلی کوتاه بود. ولی این دیسکا تقریبا 45 دقیقه 1 ساعت روش ضبط میشد، فشرده میکردیم 2 ساعت میشد. و بعد خیلی از تدریس‌ها رو گذاشتم. اون چیزی که برام عجیب بود اینه که بعضیا به شدت استقبال میکردن، میگفتن ما میتونیم رو لپتاپ خیلی خوب یاد بگیریم. بعضیا میگفتن تا رو در رو نباشه این اثر نمیکنه. حتی عجیبتر از اون، مثلا وقتی اینستاگرام هست، یوتیوب هست، میگن لایوش رو میتونیم گوش بدیم ولی ضبط شدهش رو نمیتونیم. اینم از اون شعبده‌های قشنگ ذهنه که آخه خب چه فرقی میکنه، شما در حال اگر لایو هم هست تعاملی که باهاش نداری، اصطلاحاً اینتراکتیو که نیست، فقط یه طرفه نگاه میکنی، فقط این حس رو داری که اون فرد اون طرف الان داره صحبت میکنه. ولی وقتی بازپخشش رو نگاه میکنی جالبه. این از اون چیزای عجیب روانه که مثلا میگن اصلا نمیتونیم یاد بگیریم، فقط با لایو. شما یه بخشی راجع به این صحبت کردین، اون چیزی که من یادمه، حتی راجع به تاثیر قرص ها روی این صحبت کردیم. مثلا برای من خودم این شکلیه، شما یه مسکن خیلی قوی به من بده، هیچ اثری رو من نمیکنه، ولی ژلوفن که میخورم انگار همه دردای کاملا. آره یعنی حالا حتی چیزای جالبتر توش هست. مثلا اگر اون مارک کارخونه، اون بلیسترش، اون بسته‌بندیش عوض بشه، اثرگذاریش عوض میشه.
حالا حتی 2 تا چیز دیگه هست که واقعا لو بدم. یه کتابی هست که میخوام اون رو به زودی معرفی کنم، اون اثر مغز تلقین پذیر. نکته قشنگی که میگه اینه اگر شما شاهد این باشی یه نفر بغل دست شما اثر کنه رو شما چندین برابر میشه اثرش. برای همین حالا تو بحث امروز امیدوارم بهش بپردازیم. یعنی اگر یه تلقین جمعیه، یعنی میبینی 2 نفر اون قرص رو خوردن سردردشون خوب شد، این خیلی بیشتر اثر میکنه. یعنی حتی یه عده اینو مطرح کرده بودن آیا ما اخلاقاً اجازه داریم ادای خوب شدن یه عده رو در بیاریم به این نیت که به اون فرد کمک میشه دیگه، اثر بخشی بیشتر میشه. یعنی یه نفر خیلی درد داره، خیلی حالش بده، یه مداخله میکنیم حالش خوب میشه. خب این فریبه، ولی یه فریبیه که به نفع بیماره. آیا ما اخلاقاً اجازه داریم این کار رو بکنیم و این تلقین پذیری رو ایجاد کنیم؟ آقای دکتر من یه سوال دارم، این خود توضیحش یه ربع طول میکشه. ببینید من یه چیزی میدونم که روانشناس ها، روانکاو ها معتقدن خیلی از مشکلات ما ریشه در کودکی دارد. الان ما با یک نوجوان های به شدت اسمارت و درجه یکی طرفیم که براشون گل، کوکائین، نمیدونم ماشروم خیلی چیز عادیه، خیلی هم تبلیغشون کنن که مصرف کنن و اتفاقای اینچنینی. بعد از اون طرف اون جمله رو میذارم، یعنی مقصر همه اینا پدر مادراشونن نیستن. بذارین از اعتیاد شروع کنیم چون خیلی به نظرم جدیه. من گفتم توی برنامه‌ام با یک دختری که دوستام صحبت میکردم، جلوی مادرش، متولد 89 بود، 14 سالش 13 سالش، گفت آره ما که بچه‌ها همه گل میزنن تو مدرسه و حسن میدونن و چی میشه. بحث خوبی شروع کرد. ببین تو همین شاید 1 دقیقه فرمایشات شما 3 تا نکته خیلی مهم هست. بذار از نکته روشنش شروع کنم، اونی که امیدواریه. چون خیلی‌ها میگن که نسل مردم ناامیدن، میگن که خب آینده تیره و تاره، شرایط خوب نیست، یه چیزی بگین دلمون گرم شه. یکی از چیزایی که میخوام بگم دل مردم گرم بشه همینه که اشاره کردید، نسل باهوش اسمارت. در جهان یه پدیده هست روش البته بحثه ها. ببین هرچی ما میگیم تو حوزه روان بحثه، هیچ چیز قاطعی نیست. شاید مثل فیزیک و شیمی اونقدر قطعیت نداریم. یه پدیده هست میگن پدیده فلین. پدیده فلین یه پدیده بحث انگیزه توی روان، ولی اینو میگه بشر قرن 20، حالا ما تو قرن 21 ولی بشر قرن 20 خیلی باهوشتر شده. حالا چرا باهوشتر شده؟ چیزهای مختلفی هست. مثلا میگن آلودگی سرب رو از رنگ، بنزین و محیط کم کردن، تغذیه بهتر شد، کودکی کم آسیبتر از نظر بیماری‌های عفونی تجربه شد. ولی یکی از در واقع اون نقش آفرینان اصلی اینه که میگن سوادآموزی فراگیر شد. وقتی بچه‌ها سواد یاد میگیرن مثل اینیه که اون مکان باز شده برای رسیدن اطلاعات، یعنی مغز تحریک میشه. یه فردی که نمیتونه بخونه مغزش کمتر در معرض اطلاعاته و اطلاعات مغز رو میسازه، مثل همونطور که وزنه عضله رو میسازه. برای همین میگن کودکان رو به باهوش شدن رفتن. مقدارش چقدره؟ بعضیا حتی میگن تا 30 شماره IQ. یعنی شما اگر ابتدای قرن 20 رو نگاه کنید، اون آدمی که نابغه حساب میشده IQ 130 داشته الان متوسط جهانه. و این تو همه کشورها مثل این که به ترتیب از صنعتی‌ها، پولدارها، مرفه‌های غربی، اروپای غربی، آمریکای شمالی شروع شده و به بقیه کشورها سرایت کرده. البته کشورهای آفریقایی هم میگن تو دهه 90 و اوایل قرن 20 پدیده فلین رو دیدن. یعنی وقتی به بچه 5 ابتدایی یه تستی رو میدن، 20 سال بعد به 5 ابتدایی میدن، نمرات اونها خیلی بهتر شده. پس یه امید هست، با نسل باهوشتر مواجهیم. نسل باهوشتر کمتر خطا میکنه، کمتر دچار اشکال میشه و بهتر میتونه جهان رو مدیریت کنه. حتی به سرمایه‌گذاران صنعتی، به اینهایی که در مسائل اقتصادی میگم شما کم کم با نیروی کار هوشمندتر مواجهی، میتونی تو حوزه‌های مختلف به شدت رشد کنی و این بستر خبر خوبه. یعنی خیلی این جمله‌ای که گفتید نکته اولش بود. نکته دوم، اینم از اون پدیده‌های خیلی بحث انگیز روانه. اصطلاحاً میگن ما نظریه اعظم در روان نداریم. نظریه اعظم یا بزرگ نظریه ترجمه است از گراند تئوری. گراند نه گراوند، گراند به معنی بزرگ، مثل گراند کانیون، که هیچ نظریه‌ای نیست که همه رفتار رو بتونه توضیح بده.
مثلا آسیب کودکی، مثلا ژنتیک، مثلا تروما، مثلا خلاقیت. برای همین خبر خوب اینه که ما در واقع نمیتونیم هیچ متهم تمام عیاری پیدا کنیم. ولی جالبه در سالهای اخیر کودکی و کودکی ناشاد و اصطلاحاً کودکی تروماتیزه، یعنی کودکی آسیب دیده رو تقریبا دارن سرمنشأ بسیاری از مشکلات میدونن. اصلا شما نمیتونی باور کنی که هر چیزی، یعنی مثل این که این یه متهمیه که هر پرونده‌ای رو بهش تحمیل میکنن، یعنی از اینی که من بعداً از زندگیم خوب لذت نمیبرم، از اینی که زود حوصله‌ام سر میره، از اینی که خلاقیتم کمه، از اینی که تو روابط انسانیم زود بدبین میشم، با بقیه به هم میزنم، قهرای خیلی شدید میکنم، تا اینی که همش دوست دارم مواد مصرف کنم بهش تحمیل شده. حالا میتونه یه اغراق باشه، چون میدونیم ما از این مدها تو تاریخ زیاد داریم. یه مدت میومدن میگفتن رابطه با پدره، یه مدت میگفتن رابطه خشم‌آلود با مادره، ولی الان تقریبا اینجوری بگم رو بورسه. و وقتی میگم کودکی ناشاد یعنی چی؟ یعنی کودکی که توش تروما زیاد بوده، یعنی مثلا آسیب جدی دیده، مثلا بستگان از دست رفتن، زلزله اومده، خیلیا جونشون رو از دست دادن، فقر شدیده، و از همه مهمتر لااقل در کشورهای غربی میگن پدر مادریه که با بچه محبت آمیز برخورد نمیکنن، خشم دارن، سرزنشش میکنن یا ازش بیزاری دارن، در واقع انزجار دارن، دوستش ندارن، خیلی محبت بهش نمیکنن. و جالبه پشتبند این اومدن مدل‌های حیوانی هم گذاشتن، برای همینه که خیلی سنبهشون از نظر علمی پرزوره. مثلا اومدن دیدن، حتی شاید به طنز شبیه باشه، موش‌هایی که پوشال به اندازه کافی توی لونه‌شون نیست یا مادرانشون به اندازه کافی اونها رو نلیسیدن هنگام نوزادی، اینا بیشتر الکل مصرف میکنن. یعنی شاید اصلا طنزآلود باشه که میان چند تا بطری میذارن درجات مختلف غلظت الکل، توی یکیش هم آب قند میذارن و بعد ببینن موش وقتی آتش داره میره طرف کدوم. دیدن اون موشی که در اصطلاحاً میگن bedding and nesting، اون آشیانه و بسترش نرم نبوده، یه سنگ سرد گذاشتن رو اون، بزرگ شده، مادرم زیاد نلیسیدتش، این بیشتر میره طرف غلظت بالای الکل. پس این متهمه اینه. ولی باز خبر خوب، این خبر خوب دیگه است که گفتم ما هیچ نظریه اعظمی نداریم. یعنی اگر کسی حس میکنه کودکیش ناشاد بوده، مادر من خیلی محبت نمیکرد، خیلی صمیمی نبود، خیلی بنو بغل نمیکرد، خیلی عاطفی نبود، اینا هم قابل برگشته. یعنی مغز میتونیم بگیم انعطاف پذیرتر، چکش خوارتر، منعطفتر و تاباورتر از اونیه که تصور میکردیم. افرادی که تروماهای خیلی شدید هم داشتن از توش در اومدن. ولی یه متهم اصلیه، میگن که وقتی شما کودکی مشکل داری، این باعث میشه طرف مواد بری و یه جور وسوسه مصرف سنگین این داروها رو داشته. خب حالا بیایم راجع به این، البته یه چیز دیگه هم مونده بود، اونم میخوام بگم. من حرف شما رو قطع میکنم ولی چون میگم توی یه دقیقه دیدم 3 تا نکته خیلی قشنگ مطرح کردین، نشون میده تماستون با مردم زیاده و به نوعی اصطلاحاً کارآزموده و با تجربه هستید. چون بعضیا که میبینی هیچ تماسی ندارن، سوالی که مطرح میکنن تو دلش میبینی نکته‌ای نیست. نکته سوم چیه؟ میگن همه دارن استفاده میکنن. ببین من یه چیزایی رو بحث میکنم توی سخنرانی و اینا، به شعبده های ذهن. شما شعبده باز دیدین جلو چشم شما غیب میکنه کارتا رو، یا مثلا ببینید یه چیز رو اره میکنه، مثلا دست باید قطع بشه، بعد می دست سالم میاد بیرون. اینا شعبده است، یعنی یه جور شما ذهن فریب میخوره. یکی از ابر فریب ها، این ربطی به اعتیادم نداره، الان مخاطبین دارن نگاه میکنن، ابر فریب ها اینه که اگر بپرسی کجای ذهن ما شعبده راحت میپذیره، در تخمین فراوانی امور اطراف ماست. یعنی این وحشتناک شعبده پذیره. یه رو باید برای من توضیح بدیم بفهمم. آره. ببین تخمین فراوانی یعنی چی؟ یعنی این که ما بپرسن مثلا چند نفر مردم ایران فرض کنید حیوان خانگی دارن، چند نفر مردم ایران پیانو میزنن، چند نفر مردم ایران فرض کنید که کوکائین تجربه کردن، چند نفر مردم ایران فرض کنید موزه لوور رو دیدن. اینا همش سواله. و جالبه که وقتی شما میخوای رو تخمین این کار کنی، میبینی بیشترین خطا رو آدم ها میکنن. برای همینه که حتی انریکو فرمی، اگر درست اسمش یادم باشه چون اینقدر اسم زیاد تو ذهنم هست، یک معمایی رو مطرح کرده و به عنوان یک ابر سوال، خیلی جالبه، پرسیدن یه ابر سوال چیه؟ گفته بود چند نفر در شهر شیکاگو شغلشون کوک کردن پیانوه. و یکی گفت آقا این چه سوالیه؟
که یه فیزیکدان برجسته که در تراز نوبل، در تراز فیزیک هسته‌ای و الکترومغناطیسه همچین سوالی مطرح کنه از دانشجوش. این سوال خیلی مهمه. برای که اولا شما باید تخمینی داشته باشید چند نفر پیانو دارن. مثلا تو شیکاگو چه خبره؟ بعد اصولا یه پیانو چقدر کوک نیاز داره؟ و بعد چند نفر از راه کوک کردن، مثلا یه نفر چند تا پیانو رو می‌دونه. راجع به این سوال 10 تا کتاب نوشته شده. اصلا می‌دونید سوال معروفیه. بله، بسیار سوال معروفیه. و به همین دلیل این سوالی که چند نفر کوکائین میزنن، اومدن دیدن بیش از اینی که برخواسته از هوش باشه، برخواسته از درایت افراد باشه، به اون کانال‌های کسب اطلاعات برمیگرده. و حالا تو بحث شبکه‌های اجتماعی میشه به این اشاره کرد که به نظر میاد ما دور و بر خودمون هر کسی یه شبکه‌ای میسازه از دوستان، آشنایان، و بر اساس نظرات اون افراد تخمیناشو میسازه. من میخوام اول این بحث رو پیش ببرم، بعد راجع به شبکه اجتماعی صحبت کنم. ببین اگه میشه جز چون میدونم که شما سالها در مورد اعتیاد کار کردین، این همه سمینار، این همه کارهای درخشان، و میخوام جز صحبت کنیم راجبش. من خودم 3 تا پادکست شما راجع به این گوش دادم. میگن علف اعتیاد ندارد، درسته، کمک میکنه خلاق‌تر بشویم و هیچ آسیبی هم نداره، غیر از این که تو خارج هم همه کشورها دیگه مجازش کردن. پس ما بزنیم. به این میرسه. کاملا سوال خوبیه. من اون بحث قبلی رو فقط با یه جمله تموم کنم. پس اگر کسی حس میکنه مثلا همه کوکائین میزنن، یا برعکس، ما اون ورش هم داریم. ما با افرادی صحبت میکنیم که در واقع میگن نه اصلا من اصلا باور نمیکنم تو ایران از این مسائل داشته باشیم. یعنی هر جا شما این جملات رو شنیدی که اصلا باور نمیکنم تو ایران همچین مشکلی باشه، یا از اون طرف هر کیو من دیدم این کارو میکنه، اطراف خودش داره کامیونیتی اطراف خودش رو، و یه سوگیری شعبده خیلی شایع ذهن رو داره. حتی مثل شعبده بازار شما دیدین وقتی یه لمی رو میزنن و موفق میشن، یه حالت با یه حالت غرور و یه چشمکی هم به بقیه میزنن گرفت. ما شعبده‌های ذهنیمون اینجوریه دیگه. وقتی یه نفر می‌بینی اون قاطعیت رو داره، میگیم که تو همون خطا گیر کرده، این نیاز به اصلاح داره. پس اینو باید به خصوص برای نوجوانا مهمه، چون تخمینی که اینا میزنن، چند نفر گل میزنن، چند نفر ماشروم میزنن، تخمیناییه که میتونه از 0 تا 100% باشه. و بدونین اگه هر تخمینی زدی یه احتمال بسیار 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 زیاد وجود داره که اشتباه باشه. از اینو بدونیم که راجع به گل صحبت کنیم، بعد راجع به کوک میخوام، راجع به ماشروم هم میخوام، راجع به سیستم. ببین نکته قشنگشه، چند تا چیز هست که من فکر کنم نیاز به روشن شدن داره. این که چیز قانونیه به معنی بی خطریش نیست. شاید شما باور نکنید، ولی یک اصل خیلی مهمه که مخربترین ماده‌ای که سلامت بشر رو داغون کرده سیگاره، و کاملا هم قانونیه. تا اونجایی که من می‌دونم بیشتر تو همه کشورها، تا اونجایی که می‌دونم قانونیه، هیچ مشکلی نیست. یعنی قانونی بودن یه مسئله به معنی بی خطر بودنش نیست. و جالبه باز یه پیام بهداشتی وسطش. اگر میگن شما یه اقدام و فقط یه اقدام تو زندگیت انجام بدی که عمرت طولانی بشه، اون اقدام با قوی ترینش کدومه؟ میگن ترک سیگاره. اگر سیگاری هستی، قشنگ تضمینی 8 تا 10 سال عمر رو زیاد میکنه. 8 تا 10 سال خیلیه. در صورتی که مثلا من رفتم داروهای قندمو میخورم، رفتم عمل بایپاس کردم، نمیدونم میرم کولونوسکوپی میکنم که تومور نداشته باشم، دیدن هر کدوم از اینا 3 تا 4 سال متوسط ممکنه عمر آدمو زیاد کنه. یه دونه سیگار رو بزنی 8 تا 10 سال عمر آدمو زیاد میشه. یعنی میبینید که این چقدر اهمیت داره. پس اینه که یه چیزی قانونیه مطلقاً به معنی بی خطر بودنش نیست. سوال دوم، علف یا همین چیزی که مشتقات حشیشه چی؟ یه چیزی که سالها برخورد با مصرف کننده ها هست، مثلا یه تعصب جالبی هم دارن روی اسمهاش. مثلا میگم شما حشیش میکشی، نه من گل میکشم، ماریجوانا. یا بعد جالبه یه جوری حتی بعضیا بر میخوره بهشون، میگه من بهتون توضیح دادم من حشیش نمیکشم، من گل میکشم، یا من ماریجوانا میکشم، یا من علف میکشم، یا من جوینت میکشم، یا مثلا اسمای مختلف دیگه. نکتهش اینه که دوستان عزیز همه اینا یکیه، ماده اصلیشون THCه، تتراهیدروکانابینول، و این ماده تو همه اینا وجود داره. تنها فرقش اینه که درصد اینا چقدره، از 2% داره تا 40%، 50%. پس درصد اون ماده مهمه. و تازه یه چیز دیگه هم هست، این مواد با وجود که اسمشون ثابته درصدشون داره عوض میشه. مثلا اون حشیشی که قبلا بوده گاهی اوقات 5 تا 10% THC داشته، الان تونستن 80%، 40%، 40 تا 60% هم بسازن. پس قدرتش رفته بالا. یا حتی یه چیز دیگه براتون میگم، شاید باور نکنید، یکی از مخربترین موادی که ما داریم رو میزم هست، شکر و شیرینی.
یعنی جالبه که همه فکر می‌کنن این که دیگه از این بی خطرتر شیرین‌تر چیزی نیست. آره، ولی وقتی در اون دوز بالا مصرف میشه میبینید که سرمنشأ کلی از مشکلات ماست. یعنی نسل جدیدی که با دیابت و افزایش قند و سندروم‌های متابولیک، افزایش فشار خون و اینا مواجه هستن. پس بی خطر بودنش مطلقاً ربطی به قانونی بودنش نداره. تازه دومیش، حالا کشور ما ممنوعه ولی در اکثر کشورها آزاده، الکل. اونم اگر شما نگاه کنید یکی از متهمین اصلی برای سلامت روان است. پس این اصلی که قانونی شده بذارن کنار. آره. چه آسیبایی داره؟ یه اصل دیگه، هر چقدر سن شما پایین تر باشه تخریبش بیشتره. برای همینه تقریباً هیچ کشوری نیست که زیر 18 سال رو اجازه بده یا زیر 21 سال به روایتی. چرا؟ چون مغز داره رشد میکنه، وقتی این ماده میاد روش جلوی رشد طبیعی مغز رو میگیره. من تقریباً مجاب شدم، یعنی هر چی شواهد رو نگاه میکنم میبینم آسیب به مغز در حال رشد میزنه. برای همین هیچ جای دنیا حمایت نمیکنن که کودکان بیان یا نوجوانان زیر 21 سال به روایتی زیر 18 سال از اینا استفاده. پس این نکته دیگه. نکته سوم، یک طیف از آسیب وجود داره. به یکی خیلی آسیب میزنه، به یکی حداقل آسیب میزنه. کاش یه راهی بود ما میفهمیدیم اون آدم رو اون طیف کجا قرار داره، ولی نمیدونیم. یعنی تا طرف مثل اینه که تا مشتری رو نخوره نمیفهمیم فکش میشکنه یا نه، باید بزنیم. ولی یه حدسایی زدن. یکی از متهمین همون کودکیه. اونایی که دیدن کودکی تروماتیک دارن خیلی بیشتر بهشون آسیب میزنه. اونایی که در استرس هستند. ببین هیچ جنبه تایید یا رد اینجا نمیخوام بگم، فقط اینو میخوام بگم اونایی که برای فرار از مشکلات میزنن اون آسیبش خیلی بیشتر از اوناییه که میگن مشکلی نداریم صرفا برای شهرکشی میزنیم. اونم آسیب میزنه ولی اون یکی خیلی بیشتر آسیب میزنه. پس اگه آدم ناشاد با کودکی مشکل دار با سن کم طرف اینا میره که میگه مشکلاتم کم بشه، یه فاجعه است. یعنی تقریباً آسیب جدی به مغزش وارد خواهد کرد. هر چقدر این عناصر کمتر بشه پیش. آخه من رفیقام که میپرسم میگه علی وقتی میزنم خلاق‌تر میشه. آره. خب نکته بعدی، گفتم من تشکر میکنم از شما چون بعضی وقتا ما وارد گفتگو میشیم میبینیم سوال کننده سوالاش نابجاست، سوالایی نشون میده تماس نداشته، ولی این نشون میده خوب در واقع مطلب رو شخم زدید. میگم تایید شما دقیقاً دارم نسبت به این اعتیاد. حالا نکتهش چیه؟ میگه خلاق‌تر میشیم. ببین یه چیزی رو این شکلی براتون توضیح بدم. پول چیز خوبیه، ولی اگه شما وام بگیری، حتی بدترش نزول بگیری با بهره بالا و بعد شروع کنی با اون ول خرجی کردن و بعد ببینی خیلی مزه میده. میدونی یعنی عجیبه. مثلا من اینو که استفاده میکنم خیلی جالبه، پول انگفتی گرفتم دارم ول خرجی میکنم، روزمو میگذرونم و خیلی شاد میشم، ولی خب نکتهش اینه این پولو باید پس بدی. تقریبا هیچ ماده‌ای نیست که اثرات مثبتش با غرامت بالا نخواد پس بده. حالا بعضیا میگن ما دیگه اون ورشو نگاه نمی‌کنیم، مثلا پول رو میگیریم دیگه بعد پس نمیدیم، دیگه متواری میشیم. اینم ممکنه فلسفهش بر این باشه که دیگه متواری میشیم دیگه. حالا الان جوونی رو گذروندیم، میان سالی و آمدیم میریم یه گوشه با عوارضش خودمون کنار میایم. اون یه انتخابه، ما اونو نمیتونیم کارش کنیم. ولی وقتی صحبت از خلاقیت، صحبت از معنویت، صحبت از سرخوشی، حال خوب، ببین اینا رو نمیشه انکار کرد. چون همونجور که پول رو نمیشه انکار کرد، ولی سرمنشأ پول مهمه. اگر پول از یه جایی گرفتی که طلبکاره ماه بعد میاد دم در، اون موقع دیگه اون خوشگذرونیه درسته بهت داره مزه میده، ولی باید فکر اون لحظه هم باشی. خب آره، خلاقیت میره بالا، حس خوب پیدا میشه، حال عمومی خوب پیدا میشه. این چیزیه که خود معتادان گمنام اینا بهش میگم وام با بهره بالا. بعدم باید پس بدی. بعدش چی میشه؟ وقتی اینو نمیزنم خیلی داونم، خیلی تو خودمم، حوصله هیچ کسو ندارم، مثلا ذهنم انگار بسته شده و حس میکنم که هیچ انرژی ندارم، یه گوشه میافتم. خب اونو باید حالا چیکار کنیم؟ یه کار تو بازار چیکار میکنن؟ میرن یه وام دیگه میگیرن که اونو پاس کنن دیگه، باز سنگین تر میشه. اونم به یه ماده سنگین تر رو میارم دیگه. دیدم علف جواب نمیده، کوکائین میزنن. بعد کوکائین میزنن، اون جواب نمیده، شیشه میزنن. شیشه رو با هروئین مخلوط میکنن. این سنگین و سنگین. برای همینه که این مواد میبینی مثل نزوله. با سیگار شروع میشه و افراد همینجور سنگینش میکنن و نمیتونن. من انکار نمیکنم، یعنی هرچی اگه کسی گفت من اینو کشیدم
نمیدونم راز کیهان برام روشن شد، ممکنه بالاخره مغز تکون داره، مصرف میکنم، نمیدونم یه جوری زندگیم از این رو به اون رو شد. حالا ممکنه افرادی رو ببینیم که بیان اینو بگن واقعا من مواد زدم و حالم هم خوب شد و اون وامرم تونستم بدم. آره ممکنه. شما تو بازارم میبینی بعضیا در اوج ورشکستگی یه نزول میگیرن، یه جوری اصطلاحاً سالم در میرن دیگه. تو اون لحظه معجزه‌ای میشه، بازار به هم میخوره، فروش خوب میشه، چی میشه، میتونن تمام بدهیاشون رو. ولی اکثر اونایی که میان بهره سنگین میگیرن ورشکست. آقای دکتر، من یه رفیقی دارم خیلی هم دوستش دارم، یه تایم بلندی کوکائین مصرف کرده و هنوزم داره میکنه. جالبه، به من میگه علی من جدیداً دارم صدا میشنوم، یعنی اسکیزوفرنی داره. درست میگم اصطلاحشو؟ یعنی انگار فقط بهره بدنی و دامی نیست، ممکنه بیماری های روانی هم. کامل. یه مشکلی که ما با مواد جدید داریم، ببینید یه اتفاقی در دنیا هم افتاده. خب کیفیت مواد مثل هر چیز دیگه‌ای داره قوی تر میشه چون تولیدش بهتره. مثلا شما فرض کنید همون حشیشی که اشاره کردین قبلا گیاه معمولی بود، الان گیاها رو مهندسی ژنتیک کردن. وقتی مهندسی ژنتیک شده در اون کلالش، در اون کاسبرگش، در اون برگاش میزان THCش خیلی رفته بالاتر. ببخشید وسط کوکائین هم قوی تر شده. و قبلا هم که وقتی کسی حشیش میزد، اون موقع که حشیش بود، الان که ماری جوانان و این حرفا میگن، بله. اون موقع که حشیش بود میگفتن این حشیش میزنه مغزش پوکه، یعنی اصطلاحی میگفتن مغزو پوک میکنه، حتی چه برسه به الان که مثلا شما فرض کنید حالا همین THC رو از گیاه شاهدانه، در واقع چند نوع‌های مختلفش هست که میزان THCش بالاست. همه شاهدانه‌ها THC بالا ندارن، بعضیشون هستن و از اون میگرفتن، ولی الان خب اومدن دیدن تو آزمایشگاه میشه تولیدش کرد، نیاز نیست که شاهدانه بکاریم. همین چیزی که تحت عنوان گل صنعتی میگن یا خیلی از این اسپایس اینا که میگن، اینا آنالوگ هاش هستن، یعنی مولکولش رو شبیه سازی کردن یا یه مولکولی ساختن که شبیه اون عمل میکنه، قیمت خیلی اومده پایین، غلظت خیلی رفته بالا و مسیر ترانزیتش هم اونوریه. یعنی می‌بینیم مثلا از کشورهای صنعتی میاد اینور، نه از کشورهای شرق ما که کشتگاه‌های سنتی بوده. پس این اتفاق رو هم باید در نظر بگیریم. حالا همون کوکائین که اشاره فرمودین، این مواد وقتی به اوج اثرشون میرسن دیگه فقط اعتیاد نیست. من اصرار دارم هر وقت صحبت از مواد میشه دو تا چیز رو از هم جدا کنیم، یکی اعتیاد، یکی عوارض. بعضی از مواد اعتیاد سنگین دارن، عارضه‌هاشون پایینه، بعضیا عارضه بالا دارن، اعتیادشون سبکه، ولی بعضیا هر دو رو دارن. مثلا کوکائین از اونایی که هر دو رو داره، شیشه هر دو رو حسابی داره ها. عوارض یعنی چی؟ یعنی دندون خراب میشه، فشار خون پیدا میکنی، زخما خوب نمیشه، توهم پیدا میکنی، صداهایی میشنوی باهات حرف میزنن، تو تنهایی نشستی حس میکنی کسی از کنارت رد شد، حتی بعضیش واقعا ترسناکه. یعنی روایت‌هایی میشنوی که آدم مو به تنش سیخ میشه. حتی تو فیلم‌های شاهکار آلفرد هیچکاک هم شما همچین چیزهایی رو نمیبینی که مثلا طبقه بالایی‌ها خیلی صدا میکنن، خیلی مزاحمن و بعد میفهمی این رو طبقه بالا داره زندگی میکنه، اصلا بالا پشت بومه. یعنی این دیگه واقعا یه فیلم ترسناکه که بعد میبینی بعض از بستگان میگن آره همش از طبقه بالایی شاکیه، میگه بچه‌شون میدوه، فحش میدن، نصف شب دعوا میکنن و بعد میگه خب ما با طبقه آخریم، طبقه بالا نداریم. یعنی اینقدر میتونه حتی این سیستم توهمی پیش، اینا عوارضشه. خبر خوب اینه که این عوارض رو تا حد زیادی میشه درمان کرد و اگه قطع کنی اینا درست میشه. حالا هر ماده‌ای هم یه عارضه داره، مثلا کوکائین، آمفتامین بیشتر همین توهماست. الکل و اون دار و دسته‌ای که شبیه الکله، اونم یه مشکله. الان متاسفانه ما یه مشکل جدی که داریم پیدا میکنیم با آنالوگ‌های الکلن. یعنی چی؟ زولپیده، کلونازپام، آلپرازولام. یعنی مثلا یه جمعیتی هستن که زولپیدمی شدن، قرص زولپیدم 100 تا میخورن و این اثرش چیه؟ حافظه پاک میشه. باز میگم کمدی تراژیکه، آدم جنبه کمدیش رو نباید نگاه کنه، این مردم دارن رنج میکشن ولی شبیه فیلم‌های کمدی شده که باهاش حرف میزنی 5 دقیقه بعد دوباره میبینی هیچ یادش نیست. مثلا این سریال‌های کمدی هست که هیچ یادش نمیمونه، فردا دوباره همون حرفا رو داره میزنه، فردا میاد شما رو میبینه به عنوان پزشک خوشو بش میکنه. یعنی مثل اینکه حافظه تثبیت نشده، یعنی حافظه رو پاک کرده. اینا همش اتفاقاییه که میتونه در دوزهای بالا بیفته. ولی خبر خوب اینه بیشتر عوارض برطرف میشن به شرطی که قطعش کنی و به شرطی که زیر 18 سال خیلی شدید نباشه. اون جنبه‌ای که اذیت میکنه اعتیاده یعنی وقتی اینو میذارم کنار دیگه انگیزه ندارم، دیگه حوصله ندارم، دیگه چیزی خوشحالم نمیکنه، دل مردم،
اصلا نمیدونم هر حرکتی، هر رفتار همون وام سنگین است که داری پس میدی. مثلا میگه وقتی این نباشه، حتی رفتن به دیدار دوستان، صحبت‌های عادی، اصلا ذهنم بلوک میشه، هنگ میشه، میخوام همش تو تخت خواب باشم، اصلا انگار همه چی فرو ریخته. اون چالش اصلی است و اون ریسمان مشترک همه مواد. یعنی ربطی به ماده نداره، یعنی گل این کارو میکنه، الکل این کارو میکنه، تریاک این کارو میکنه، زولپیده این کارو میکنه، همشون اینو داره. مسئله‌ای که امروز خیلی جوان‌ها راجبش صحبت میکنن ماشرومه. خیلی مقالات در جاهای مختلف هم میان، دکترای مختلف هم من دیدم صحبت میکنن، حتی دکترایی که فارسی زبانن میگن چقدر ماشروم خوبه، برای درمان افسردگی استفاده میشه، میکرودوزش رو مصرف کنین. از این حرف ها بسیار زیاده. پادکست های فراوانی در محسنات ماشروم ساخته شده، من اونها رو مفصلا شنیدم. نویسنده های بزرگ جهان آلیس در سرزمین عجایب رو با ماشروم نوشتند، فلان رو با ماشروم نوشتند. اگر میخواهید آدم خفنی بشوید، ماشروم. در مورد کوکائین هم هست، ولی ماشروم اصلا یه جاییه. بله، ماشروم، کاکتوس، بله، سایلوسیبین، بله، یا پسیلوسیبین، هر دو تلفظ، یکیش تلفظ فرانسویه، یکیش تلفظ در واقع انگلیسیش هست. همه اینا و الستی، اینا همشون از یه خانواده. ببینید یک خانواده ای رو ما داریم که الستی توشه، پیوت، مسکالین توشه، سایلوسیبین توشه، ماشروم توشه، قارچ توشه. اینا اصطلاحاً میگن توهمزا و اینا یه جوری یه خورده با بقیه فرق دارند. فرقش چیه؟ فرقش اینه که اون بقیه معمولاً انرژی، سرخوشی، شنگولی میدن. اینا یه حس عجیب غریب آشکار شدن رازهای پنهان و یک حالتی که بعضیا بهش میگن ترانسلیمینالیتی. ترانسلیمینالیتی رو شاید اینجوری ترجمه کنیم، مثلا یک نوع احساس معنوی، یک احساس دیدن جهان با یک دید متفاوت. برگا با هم حرف میزنن. احساس میکنم که به راز همون کیهان رسیدم، راز هستی رسیدم، نمیدونم یه معنویت عجیبی تون پیدا شده. خب حالا باید اینو بیایم سبک سنگین کنیم. اگر نظر من رو بخواید، همه این دستاوردها رو میشه با روش‌های دیگه هم رسید که امن‌تره. مثلا اومدن دیدن اینایی که در طبیعت میرن و یه مدتی از محیط خودشونو قرنطینه میکنن، خیلی راحت به این رازها، همون حسا رو پیدا میکنن. مثلا اونایی که صخره نوردن، کوه نوردن، صحرا نوردن، دریا نوردن، یعنی مثلا تنهایی یا دیدن عظمت محیطی، مثلا آبشار عظیم میبینم، کوه عظیم میبینم، درخت بزرگ میبینم، زیبایی های رعب‌آور، مثلا شما میبینید رودخانه خروشان، اینا همون تحریکات مغز رو ایجاد میکنند. پس راه طبیعیش وجود داره. دو، آیا این شیمیایی ها چقدر چیز داره؟ ببینید اونایی که اثرات خوب از اینا گرفتن، اثرات درمانی گرفتن، مثلا شما تو مقالات میبینید هیچ موردی نبوده که گایدد، اصطلاحاً زیر راهنمایی دیگران نباشه. یعنی این نیست خودت برو بکش راهو پیدا میکنی، تور خاصیه که زیر نظر یه نفر انجام میشه و دیدن اینا این کار رو نمیکنه که یه دفعه رازهای هستی رو برای من روشن کنه. یه سری اضطراب‌ها و اون فکر بسته و منجمد رو لغو میکنه، ولی لازمه که یک نفر به صورت راهنما اونجا باشه، مثل غارنوردی به شما بگی والا گم میشی. یعنی مثل اینه که یه نفر بگه برای اینکه من میخوام مثلا به همون معنویت برسم، یه غار دیدم میرم توش دیگه، بدون هیچ آمادگی، بدون هیچ آشنایی، بدون هیچ وسیله‌ای، و بعد یه چند تا دالان میرم تاریکه، بعد معنویتش منو میره و بعد گم میشه دیگه. یعنی یه خطر جدی که این خود درمانی با این مواد داره، اتفاقا همون حالتاییه که حالا اسمش رو اسکیزوفرنی نمیذاریم ولی پسیکوتیک میشن. یعنی میبینی میره توی عوالمی که دیگه نمیتونه خودش رو بارگردونه. هیچ مداخله‌ای از این نوع در جهان اینجوری نیست که برو از داروخانه یا از مواد فروش اینا رو بگیر خودت استفاده کن. حتی به این صورته که درمانگر میشینه کنارش، یه خورده بهش میدن، بعد اون حالت لغو شده. چون ببین یک کاری که میکنه اینه، میگه ذهن ما متسلبه، ما با آدمای محافظه کار، یک بعدی، نمیدونم منجمد فکر مواجهیم و اینا نمیذاره من زندگیم خوب بشه. مثلا من تو این تله گیر کردم که همه بدبختی‌های من مثلا این حرفایی بوده که پدرم بهم زده.
یعنی توی یک شیار شناختی افتادم و اینو هی نشخوار میکنم برای خودم. یه راهی که من خوب بشم اینه که این بازی رو به هم بزن دیگه، این از اون ریل در بیا، یه ریل دیگر رو برو امتحان کن. حالا برای اینکه شما از توی این در بیای نیازمند به یک انفجار، یک بامبشل داری، یه چیزی بزنه شما رو پرت کنه بیرون، که یکیش میتونه مواد باشه. منتها خب شما همینجوری منفجرش کنی ممکنه بره بیفته یه جا دیگه یا تیکه پاره شه. اونی که میبینین جنبه درمانی داره، یه نفر میگه یه تکون میدیم، یه حساب شده منفجر میکنیم که مثلا راه باز شه و بعد سریع کمکش میکنیم بیاد تو یکی راه قرار بگیره. خود درمانی نیست. پس اگه کسی خودش میگه من رفتم قارچ بگیرم مصرف کنم که یه دفعه تمام فکرامو به هم بریزه، مثل اینیه که شما مثلا همین لپتاپتو باز کنی، خب اون درمانگر، اون متخصص هم باز میکنه، ولی خب منم پیشگوشتی بندازم باز کنم یه ذره با این مداراش ور برم شاید درست شده، احتمال زیاد میسوزونش دیگه و این اتفاق میفته. پس این نکته اولش. نکته دوم، راجع به این قارچ ها و توهمزا ها پژوهش های قشنگی شده. خیلی وقت پیش راجع به حشیش اینو دیدن و اسمش رو گذاشتن نعشگی سرایتی، کانتکت های. دقیق تاریخش هم یادمه چون چند وقت پیش خوندمش، 1971. یه سری متخصصین متوجه شدن اینایی که میرن تو محفل موادیا میشینن اینا هم اثراتی نشون میدن و جالبه شدت اثرات اینا دست کمی از اونا نداره و اینا مونده بودن که این چیه. چیزی که بین خود معتادان هست میگه خب این سرایت بو رو کشیده، بوخور شده، ما اینو بزرگ دود کردیم، این دود دست دو رو استنشاق کرده. بعد یه اومدن نه این نیست، بوخور نشده، مثل همون اثر پلاسبو قرص هست، اون نعشه شده، اون رفته توی حالت و عوالم روی این اثر گذاشته. پس نشون میده ماده شیمیایی نیست، لغو کردن باورها و اون فکر متسلب و منجمده که اثر میکنه. پس راه سرایت داره. اون کانتکت های، یعنی کانتکت که میشه کنتاکت دیگه، در تماس، و های هم یعنی سرخوشی. اون سرخوشی سرایتی رو چجور توضیح میدی؟ بدون اینی که ماده شیمیایی. چیزی آقای دکتر ترکی گربه پرید فکر کنم روی یک جایی. چیز. رو سقفه. نه. آره. رو هم داره راه میره. دعواش میشه. اینی که شما میگین یعنی ماشروم اینا چیز خوبیه؟ نه. ببین نکته‌ای که هست اینه که می‌بینی من استرس گرفتم. نه ببین عجیبه شما چجوری برداشت کردی. صحبت بر سر اینه که اونی که می‌بینی نقش درمانی داره، چون میذارن تو اینترنت میگن آره برای درمان افسردگی، آره اون اینجوری نیست که خودت میری مصرف می‌کنی. اینه که یه نفر از اون استفاده میکنه، درمانگر از اون استفاده میکنه که شما رو از اون حالتت خارج کنه و بعد کمکت کنه توی حالت دیگه فرود بیای. نه اینه که مثلا اینه که شما بگید مثلا دینامیت چیز خوبی، آره خب مثلا شما می‌خواید دالان تونل رو باز کنید، دینامیت میذارید که کوه باز شه، ولی همینجوری دینامیت نمیدن دست شما اینو منفجرش کن مشکلات حل میشه. کجا باید بذاری، چه جوری بذاری و بعد پشتبندش چیکار کنی، این چیزیه که توی ماشروم است. حالا جنبه سوم که خدمتتون گفتم اون سرایتی شو در نظر بگیریم. ببین یه چیزی الان توی و این یه جوری ربط داره به استفاده از مواد توی به خصوص نوجوانان. یه اصطلاحی هست اگه دقیق کرده باشه خیلی فراگیره، مثلا میگن فلانی فیک پوشیده. حالا اصلا صحبت این نیست که برندها چقدر میارزن و آیا واقعا کیفیت برندها بهتره یا نه، اون پولی که میدی واقعا چیزی نصیبت میشه. ولی خب یه عده حالا به دلایلی دوست دارن برند بپوشن، ساعتشون برند باشه، ماشینشون برند باشه و این حسو دارن که خب این حالا جایگاه اجتماعی بالاتر میده. میگم قضاوت راجع به اون نداریم، ولی در همون حلقه اگه یکی از همون وسایل فیکشو بپوشه، این خیلی چیز جالبی نیست، میدونی، یعنی اینکه میگن فیکه. حالا دیگه فیک با فیک دیگه نمیتونی پوز بدی. برای همینه من فکر میکنم اون حالتهایی که ما به خصوص با توهمزاها داریم، اون حالتها رو میشه به شیوه اصیلش پیدا کرد و این تعجب میکنم که چگونه یه عده‌ای با فیکش کنار میان. یعنی چون راحته. آره ولی اینجوری فکر کنید که خب آره خب همون فیک‌ها ارزونن دیگه، یعنی شما چرا باید پول زیاد بدی مثلا بری میره 1/50 1/100 قیمت فیکشو میخری، ولی اون پرستیژ رو نداره. من اینجوری فکر میکنم این عوالمی که توسط اینا اگر به دست بیاد فیکه. بله. و میتونم تضمین بدم که آره خیلیا با همون فعالیتایی که گفتم رفتن به طبیعت، مراوده با گروه‌های خاص انسانی. مثلا بعضی میگن وقتی توی حلقه ای از افراد مثلا یک فکری دارن، یک ایده ای دارن قرار میگیرم، یه دفعه ذهنم روشن میشه.
این مسئله. یا حتی خیلی هاش جالبه، یک نوع صحرا دریا نوردی ذهنی، یعنی اونایی که میبینی مثلا میخواد جهان رو بشناسه، هنر رو بشناسه، فلسفه میخونه، علم رو دنبال میکنه، اونا حالتهای معنویتی ایجاد میکنه که وقتی با این مقایسه میکنی اسم این خیلی فیکه و تعجبه که این تنها جاییه که به نظر میاد جامعه فیکشو از اصلیش قبول داره. آره آخه حالا اینو به شما بگم جالبه، حتما شما روبرو شدیم. من کلی استوری میبینم از آدمای مختلف، من خیلی فضولی میکنم دیگه، همه چیزم هم به خاطر این فضولی پیدا میکنم. فلان شمن اومده، شمنها اومدن میخوان یک دراگی رو که سرخپوستای باستان میزدن و در دیرینه به خاطر همون دراگی که مصرف میکردن میتونستن انقدر پیشرفت کرده باشن و کارهای عجیب و غریبی انجام بدن، یک دوره میذاره $2000 بریم فلان، یه هفته باید در کنار این شمن بگذرونیم. حالا خدا رو شکر مصری‌ها به این نرسیدن فعلا، سرخپوستا، چون مصری‌ها بگن فلان نمیدونم عارفمون اومده موادی رو که زدن و اهرام مصر ساخته شده است رو بیایم. خیلی خب بعد جالبه. من میگم پس من به یک راز دیرینه دست میابم با $2000 بدون اینکه خودم زحمتی ازش کشیده باشم. نمیدونم قصد توهین به کسی ندارم، ولی این شبیه همون فیک است دیگه که یه چیزی قیمتش خیلی بالاست و بعد شما میبینی خب از این بازارهای شلوغ دست فروشا میتونی تو تهران با همون مارکا رو بخری، اسم مارک نبریم، ولی میبینی که همون آقا خیلی ارزون ترشه دیگه، مقایسه میکنی با 200,000 تومان میتونی اون رو بخری که مثلا 200 میلیون تومان. و خب این یک نوع رسیدن فیکه. و بعد یه چیزای دیگه هم هست، اینا نیاز به روشنگری داره. واقعا آیا شمنها تونسته بودن به جایی برسن؟ یه سواله. بسیاری از اینا تقریبا رو مرز اسکیزوفرنی بودن، یعنی بعد از یه مدت وقتی نگاه میکنی بهداشت شخصی افول کرده، فعالیت نداره، بیشتر توهمات خودشون بوده. آیا تمدنی بر اساس شمنیسم ساخته شده؟ نشده. آیا دکتر یه مسئله در جامعه ما وجود داره، اینو الان تو ذهنم، ولی یه چیزی هست ما اینجا یادم بمونه بهش برمیگردیم. شاید سرمنشأ این یه چیز مهمه، این یکی یه ذره بحثش فرق داره. ببینیم ممکنه بگیم ما میخوایم به معنویت برسیم، میخوایم به راز هستی روشن بشه، اینا یه داستانه. یه داستان مهم دیگه داریم، بهش میگن پدیده همنوایی یا کنفورمیتی و نان کنفورمیتی، یعنی همسو بودن و غیر همسو بودن. این یکی فرق میکنه. اینو من فکر کنم اجازه بدید یه چند دقیقه راجبش صحبت بکنم چون بحثمون خیلی مهمه. ببین الان یه اصطلاحی هست الان دیگه همه میشناسن، فایروال، دیوار آتش. دیوار آتش تا اونجا که من میدونم اگر اشتباه نکنم اصطلاحی بود که بین دیوارای بتونی بین ترانسفورماتورها تو نیروگاه‌های برق میذاشتن که معتقد بودن اگه یه دونه نیروگاه یه ترانسفورماتور آتش گرفت بقیه منفجر نشن. این دیوار آتش بود. توی این جنگل‌ها هم همین آتش سوزی‌های اخیر لس آنجلس و اینا رو نگاه کنید، میگن مشکل طبیعت و اینا اینه که وقتی آتش سرایت پیدا میکنه همینجور میرسه و همه رو میگیره. پس لازم شما بین اینا فایروال داشته باشید. حالا ما یک سرایت عمده داریم که اگر بپرسن ابر سرایت جهان چیه، آیا جنگل هاست، آیا علفزاره، آیا مخزن گاز و سوخته، آیا ترانسفورماتور هاست، میگن انسان هاست. یعنی انسان ها یک ابر سرایت کننده هستند. حتی میگن چی شد ما از شامپانزه ها جلو افتادیم، چی شد ما از بقیه حیوانات جلو افتادیم. میگن الگو برداری، تقلید در انسان خیلی بیشتر از حیوانیه. یه جمله هست میگن تقلید کار میمونه، این کاملا اشتباهه. کودک انسان بسیار تقلیدگرتر از شامپانزه هاست. یعنی اصلا اون چیزی که شد مثل اینکه مغزهای ما پارالله، مثل به هم بسته شده، یکی یه کاری میکنه سریع به بقیه نشت پیدا میکنه. این یکی از خب آقای دکتر این پس یه کمکی میکنه الان. حالا نه اجازه بده بحث ما برسه برمیگردیم به شما، میدونم چی میخوای بگی. ببین این سرایت هست. حالا یه چیز هست میگن دسته های بشری این خطر رو دارن، وقتی یه فکری فراگیر شد این خیلی خطرناکه. چون شما ببین وقتی 1 میلیون یه آدم یه حرفی رو میزنن لزوما درست نیست. یعنی پس شما فایروال انسانی نیاز داری. فایروال انسانی کیا هستند؟ اونایی که با جمعیت همخوانی نمی‌کنند. رولومه یه اصطلاح قشنگ داره، میگه نقطه مقابل شجاعت بزدلی نیست،
نقطه مقابل شجاعت کانفورمیتیه. کانفورمیتی یعنی رفتار گله‌ای، هر چی بقیه میگن منم اون کارو بکنم. پس به نظر میاد در بشر لازمه برای اینکه آتشای اونجوری شکل نگیره. یه دفعه یه زمانایی هم میگیره، شما میبینید مثلا یه دفعه حزب نازی میاد فراگیر میشه، همه دیگه مقهورش میشن، ولی یه عده به صورت دیوار آتش وای میستن. به اینا میگن نان کانفورمیستا. نان کانفورمیستا یکی از مهمترین، ضروریترین و جذابترین حوزه‌های بشری هستند. یعنی آدمی که میگه ببین من کار ندارم 10 میلیون هم این حرفو میزنن، من حرف خودمو میزنم، من رو حرف خودم وای میستم، من تاثیر اونجوری نمیپذیرم. ممکنه ناخوشایند باشن، ممکنه ضد حال باشن، ولی نمیذارن اون موج همه بشریت رو بگیره و یه دفعه یه اتفاقی بیفته همه با هم گله‌ای اشتباه کنند. حالا این یک ارزشه در به خصوص نوجوانان، به خصوص افرادی که شاید هوشمندترن، که من نمیخوام مثل بقیه باشم، من میخوام نان کانفورمیست باشم. یه راهش اینه که خب مثلا برم مواد بزنم. من میخوام بگم که راههای بهتری از نان کانفورمیسم پیدا کن، ناهمخوانی. چرا؟ چون که من میدونم خیلی از نوجوانا انگیزشون وقتی باهاشون صحبت میکنی میگه من نمیخوام زور بپذیرم، من استقلال خودم رو میخوام، رأی خودم رو میخوام. و این میشه سمبل مواد زدن. یعنی همش هم از روی تاریک اندیشی و لذت طلبی و خوشگذرانی و اینا نیست. و حتی جالبه تو تاریخ مواد این رو کشف کرده بودن. یه زمانی تو آمریکا به شدت من داشت که خانوم ها سیگار بکشن. بله. میدونید که بله و اون مشعل آزادی یا مشعل تورچز آف فریدم یکی از استراتژی‌های اصلی اون شرکت‌های دخانی بود که به خانوم ها میگفتن سیگار بکش. میگه آخه چرا بکشم؟ میگه مگه حق خودتو باید بگیری؟ چرا اجازه میدی بهت زور بگن؟ و سیگار شد سمبل آزادی، سمبل نان کانفورمیتی، سمبل اینکه من مثل بقیه نیستم، هر چی بگن تحریم. برای همین این جنبه مواد در گروه‌هایی به خصوص نوجوانان پررنگه. یعنی این نیست که من دارم به خودم تخریب می‌کنم، به خودم آسیب میزنم. میگه من رو حرف خودم وایسادم، من دیوار آتشم، میخوام جلوی اون موج عظیم همنوایی وایستم. پیام سادهش اینه. این روش فیک رو چرا انتخاب کردی؟ روش خیلی بهتر است. آزادی اندیشه، استقلال اندیشه، خوشفکری، اینی که بخوای با مکاتبی فکری آشنا بشی که جلوی این رو میانچه، اون خیلی اصلشه. یک ایرادی که هست اینه که باید خیلی حواسمون باشه وقتی میخوایم پیشگیری از مواد رو دنبال بکنیم، مواد سمبل یک ابرارزش بشری که میشه نان کانفورمیتی، عدم همخوانی نشه. چون خیلی راحت میتونه اینو بشه. اگه همه جامعه بیاد بگن این بده، اونایی که اینو انتخاب میکنن همون قهرمانانی میشن که دیوار آتشن. و متاسفانه این در گروه‌های نوجوان خیلی راحت میشه. ولی پیام سادهش اینه، این نان کانفورمیتی، چون ببخشید من اصطلاحش انگلیسی میگم، معادلش رو نمیشه به راحتی تو فارسی گذاشت. مثلا بگیم همنوایی، بگیم همخوانی، همرنگی. چون درسته که میگن همرنگی و اینا، خب بالاخره شما هم مثل بقیه باش، ولی هر انسانی دوست داره منحصر به فرد باشه. هر انسانی دوست داره جلوی اون دینامیک حرکت گله‌ای بایسته و این ایستادگی یک ارزشه. و شانس بد اینه که حتی بعضیان با سوء نیت این کارو میکنن. مثلا گفتم همون شرکت‌های دخانی میگفتن میخوای جلوی موج وایستی، نشون بده تو استقلال داری، نشون بده هرچی خانواده میگن نمیپذیری، نشون بده که اینجورم که حالا اصطلاحش تو ایران بد در میره، میگن گوسفند نیستی که هرچی بهت بگن انجام بدی. ولی نکتهش اینه خب چرا با مواد؟ چرا با قارچ؟ خیلی چیزایی هست که مغز تو آسیب میزنه. میتونی با اندیشه خاص خودت، با استقلال رأی خودت، با انتخاب سبک زندگی خودت، با انتخاب اون الگوهای هنری، ادبی، فلسفی اینای خودت، اون عدم همخوانیت رو نشون بدی. مثل اونی که دیدین همه سلام نازی میدادن، یه دم مخالفن که سلام نازی نمیدادن. عکساش هست که اون عدم همخوانیشون رو اونجوری نشون میدادن. و این یک مشکلی که تو ماشروم هست، برای اینکه چرا وقتی اومدن یه چیز دیدن، کیا میرن طرف مواد؟ دیدن اونایی که دوست دارن نان کانفورمیست باشن، اونایی که نوآوری تو ذهنش هست. برای همینه که میبینید گاهی اوقات تو گروه‌های هنری، گروه‌های آوانگارد ممکنه این مسئله بیشتر باشه. این میتونیم بگیم یک نقطه آسیب پذیره دیگه. اگر شما دوست داری همرنگ بقیه نشی، دوست داری یه کارایی بکنی که ضد جریانه، و این ضد جریان میگم به خودی خود نه تنها ضد ارزش نیست بلکه ارزشمنده. آدمایی که جلوی موجهای فراگیر توده‌ای فراگیر وای میستند،
رأی خودشون رو نگه می‌دارن. منتها خب چرا با مواد؟ با یه چیز دیگه. من از وسط حرفاتون یه چیزی آقای دکتر متوجه شدم، اونم اینه که گفتیم فرزند انسان تقلید میکنه. خیلی ما شبیه ترین آدم ها به پدر مادرامونیم. کاملا. پس بابا مامانا مخصوصا توی تربیت بدونن که بچه ها نمیشنون، میبینن و اون چیزی میشن که دیدن و به گونه‌ای رفتار کنن که حداقل به قول شما اگر قرار متفاوت باشه بچه‌شون، تفاوتشون توی مدل کتاب خوندنشون باشه. درست. و خیلی دقیقاً. این نقش پدر مادر رو کنن. این نکته بسیار مهمیه که میدونید، یعنی شاید اگه بخوایم شعار، و من با شعار دادن اینا خیلی موافق نیستم و اصولا هیچ وقت تو سخنرانی نمیگم، ولی اگه بخوایم حالا توصیه پزشکی گونه، مشاوره گونه بگیم، اینه که خب ناهمخوانی میتونه یک ارزش باشه، استقلال رأی، استقلال فکر، اینکه هر چی دیگر رو میگن قبول نکن. حالا درسته ممکنه انبوه مردم مثلا میگه این درسته، شما میگن نه من با عقل خودم میخوام بگم این درست نیست، دارم فکر میکنم. ولی این رو اگه میخوای به ظهور برسونی، با اصرار بر مثلا گل حشیش به ظهور نرسون، با چیزهای دیگه برسون. دقیقاً. آقای دکتر، ما جامعهمون یه جامعه عجیبیه. حالا برخی این رو تعبیر به حیا میکنن. راجع به همین مواد ما مثلا راجع به شیشه ما 5 سال قانون نداشتیم که حتی چجوری باش برخورد کنیم. راجع به قرص ام و اکس اصلا میگفتن صحبت نشه. میدونین راجع به خیلی از مسائل دیگه که خانواده ها رو ممکنه از هم بپاشاند هم راجبش صحبت نشده، اما شما انگار خط شکنین در این حوزه و دارین صحبت میکنین. من دیدم ویدیو راجع به زود انزالی دارین، راجع به سکس دارین. ما راجع به عادت ماهیانه خانم ها مثلا چند وقت پیش توی برنامه من صحبت کردم. من داشتم راجع به یه اتفاق ساده صحبت میکردم، یه اتفاقی که باید سالها در جامعهمون میبوده. یه خورده راجع به این خیلی کوتاه به نظرم صحبت کنیم. این ولی اون موقع شما خودتون هم نترسیدین بیان مثلا هیت بگیرین یا بگن جامعه رو دارین میبرین به سمت سکس و فلان و از این حرفا، این چه حرفاییه آقای دکتر بزنین؟ الان که شما گفتین یه لحظه است که اگه راست میگی ممکن بود این اتفاقا برام بیفته، به این قسمتش فکر نکردم. یعنی مثل اینا که خوش شانس از قضیه رد میشن و میگن ممکن بود این بلا بیاد. الان که بچه‌ها بس هیت بدید دکتر. حواسم به این نبود که این قسمتش رو فکر نکرده بودم. ولی میدونی بیشتر احساس کردم که خب میدونی هر کسی میگین که اون کامیونیتی اطراف، من مراجعه زیاد میدیدم دیگه. خب توی مرکز درمانی بودیم، میدونم هر کی میاد مشکلاتش ایناست. خب طبیعتا اینا گروه نماینده کل جامعه نیستند، ولی خیلی مشکل بود. یعنی میدیدیم که بسیاری از افراد یک زنجیره‌ای از همون مسئله‌ای که شما گفتین توشون هست. مثلا وقتی خودش معتاده، یه دفعه میدیدی یه رگه‌های دیگه‌ای هم میومد. مثلا برادرم هم هست، بعد برادرش چیکار می‌کنیم؟ گفت من مشکل جنسی دارم، ناتوانی جنسی دارم، من زود انزالی دارم، این به مواد رابطه. بعد چرا؟ برای اینکه یه مشکل دیگه دارن تو مسائل زناشویی. همینجور شما نگاه می‌کنیم اوه چه چیزایی هست و افراد مدت‌ها از اون رنج بردن و در واقع فرصت درمان نبوده. برای همین فکر کردم که شاید بعضی از مطالب باید گفته بشه، از نظر درمانی مشاوره‌ای صریح تو جامعه مطرح بشه. دم شما گرم. جالبه یکی از چیزهایی که واقعاً یک همبستگی تنگاتنگ با مواد داره که وقتی حتی اینو برای محققین خارجی، این استادان خارجی صحبت می‌کنیم، شاخ در می‌آوردن، این جنبه کارکردش در اصلاح یا به اصطلاح درمان بعضی مشکلات زناشویی. مثلا طرف میگفت من ناتوانی جنسی دارم، نمیتونم رابطه زناشویی داشته باشم، مجبورم شیره بکشم. و این در صورتی که در بعضی کشورها که مثلا مسیر جور دیگه ای رفته، مشاوره جنسی دارن، نمیدونم اطلاعات بیشتر دارن، گیر همچین تله نمیافتن. و مثلا میگم من تا حالا کسی ندیدم بیاد مواد افیونی استفاده کنه که بتونه رابطه جنسی داشته باشه با همسرش، در صورتی که این یکی از شایع ترین مشکلات در کشور ما بود. من یه رفیق کارتون خوابی دارم که خوب شده و اینا، پیرو صحبت شما خیلی جالب بود. چند سال پیش به من میگفت ببین سن اعتیاد هم کم شده هم زیاد شده. گفتم یعنی چی اکبر؟ گفت ببین ما مثلا 12 ساله 14 ساله داریم تو کارتون خوابا، از اون طرف 38 9 سالم داریم که تازه اعتیاد شروع میکنه، که همون نکته که شما گفتیم برای مسائل جنسی و این حرف است. آقای دکتر، در اینستاگرام پر شده که یار خوب تمام ماجراست. واقعا یار خوب تمام ماجراست؟
یعنی اگر ما زندگی خوب بخوایم داشته باشیم باید یک رابطه خوب شکل بدیم. میخوام یه جمله بندازم از اون جملاتیه که پشتش ممکنه سر و صدا بشه، اعتراض بشه و چالش برانگیز باشه، ولی هرچی بیشتر نگاه میکنم جمله اینجوریه: هر کدام از ما یک اقلیت واقعی رفتارهای بین فردی. یعنی چی؟ یعنی بعضی ها هستن واقعا نیازمند اینن که یک رابطه پایدار عشقی عاطفی تا آخر عمر داشته باشن. بعضی ها به نظر میاد تو تنهایی مطلق کاملا حالشون خوبه و وقتی میرن ازدواج کنن میبینی خیلی تمام مشکلات اون زمان پیدا میشه. ذات ثابت و فیکس تو انسان نداریم و همین دلیل توصیه‌ای که به افراد میکنم اینه که وقتی میخوایی با اون شریک زندگیت وارد زندگی بشی حواست به این نکته باشه. اتوماتیک فرض نکنی که ما یه سری دسته‌بندی‌هایی داریم که این اینجور آدمیه پس اینه یا این نیست. یه مقدار شاید تبیینش دشوار باشه، ولی وقتی ذهن هر انسانی رو میای جدا بکنی می‌بینی واقعا هر انسانی منحصر به فرده. یه کسی به شدت نیازمند وابستگی عاطفیه و کمکش میکنه، بسیار زندگیشو از این رو به اون رو میکنه. پس من نباید اتوماتیک فکر کنم که منم مثل بقیه هم، چون ممکنه یه نفر دیگه باشه که میگه ببین من نیازمند یه نفر هستم تو زندگیم باشه ولی خیلی نمیخوام بهش وابسته عمیق عاطفی باشم. من اصلا کار خودم رو دارم میکنم، زندگی خودم رو میکنم، یه جوری علایق خودم رو دارم. یکی دوست داره 99% ساعتش رو با اون شریک زندگیش بگذرونه، یکی دیگه دوست داره فقط 1% و 99%ش تو کار خودشه. میگه میخوام به کارم بپردازم، مطالعه‌ام بپردازم، نمیدونم یه جور اون بیزنس فردیمه، حتی غذا خوردن هم ممکن تکی باشه. پس اینی که میان میگن یعنی پس ازدواج و رابطه برای همه مناسب نیست. نکته پیچیده ایه. آره، حتی آخه شما وقتی میگه ازدواج و عدم ازدواج داری به صورت یک گزینه دوگانه نگاش میکنی، یا این همه اینا یک مرزهایی داره. مثلا یه نفر میبینی در ازدواجش اصرار داره که تماما همه چیه ذهنمون، عواطفمون اینا درگیر باشه، یعنی همه چی رو با هم نمیدونم تمام ساعت رو با هم باشه. یکی دیگه میگن نه، اتفاقا ما زوجهایی داریم که جالبه این زوجها ممکنه احساس کنن که خیلی ازدواج ما عجیب غریبه ولی ما مثلا حتی در 2 اتاق جدا میخوابیم، ولی عجیبه ولی هست دیگه. یعنی کمتره، شیوعش کمتره، یعنی در واقع میتونی بگی اکثریت یک رویه‌ای رو دارن ولی ما همواره اقلیت‌هایی رو داریم که در واقع مثلا یه چیزی هست جالبه، میگن 15% زناشویی‌ها عملاً زندگی جنسی فعالی ندارن و بعد همیشه سوال میکنن که خب پس چجور داریم با هم زندگی میکنیم؟ آره خیلی هم راحت. و بعضی وقتا اینا احساس میکنن که یه مشکله پس ما باید حتما بریم درمان بگیریم، حتما بریم اصلاحش کنیم، ولی اومدن دیدن نخیر اینجوریه دیگه، سبکشون اینه. یا مثلا شما فرض کنید که اینی که اون همسر من از نظر سنی چقدر با من فاصله داشته باشه، دیدن انسان‌ها یک تنوع خیلی عجیبی دارن. اکثریت فاصله نزدیکه ولی بعضیا میگن اتفاقا نه، ما خیلی فاصله سنی زیادتر هست. پس میبینیم این شکلی بیایم نگاه کنیم. به قول معروف حکمی وجود نداره، فراوانی‌های مختلف هست ولی قاطع نیست. و اگر کسی یک تفاوتی حس کرد که در اون تفاوت رابطه پایدار مشکلی نداره، نباید اصرار کنه که من بیام چون میگه شنیدم طبیعیش این شکلیه. مثلا همین که گفتم 15% زوجها میبینی زندگی جنسی پررنگی ندارند و یه دلیلی که خیلی از اینا میان برای درمان این نیست که ناراحتن، میگن خب زندگیمون خوبه، خیلی هم خوب داریم با هم زندگی میکنیم میسازیم، ولی خب حس میکنیم این غیر عادیه. ببین تو فشار خون ما این مسئله رو داریم. شما ممکنه بگین فشارم اندازه گرفتن 18 ولی حالم بد نیست، دارم زندگی رو میکنم. میگه نه خطرناکه، قند من 350 و دارم زندگی میکنم هیچ مشکلی ندارم. میگه نه باید اصلاحش کنی. ولی تو روابط فردی این مسئله هست که باید ببینی آیا مشکل داره ایجاد میکنه، آسیب بهت میزنه. مثلا همسر من هیچ حرف نمیزنه، همش تو خودشه، آیا با این اوکی؟
اگر اوکی هستی خب میگه خب آره من اوکی ام، ولی شما مثل قند است دیگه، من اوکی ام، ما قند 350 هیچ مشکل ندارم، دارم زندگی میکنم، ولی دکتر گفته باید اینو اصلاح کنی. آیا ما همچین چیزی در روابط بین فردی داریم؟ یک هشداره، میگن پزشکی سازی نکن. پزشکی سازی یعنی چی؟ یعنی شما قند 350 حالت خوبم هست، میگه ورزش هم میکنم، باشگاه میرم، دکتر میگه نه باید دارو قند بخوری، میگه آخه من هیچ چیزی نیست، میگه نه قندت بالاست، این خطرناکه. ولی تو روابط مثلا آره ما خیلی چیز هستیم، خیلی حرف نمیزنه یا اون هیجان نداره تو زندگی، رابطه جنسیمون خیلی پررنگه یا کمرنگه، یا مثلا سبک زندگیمون این شکلیه، میگن باید اینجا دیگه ما اون هنجار پزشکی رو نداریم. آخه دکترها گفتن باید حتما اینجوری باشه، دکترها گفتن روزی باید 2 ساعت با هم حرف بزنیم، نمیدونم دکترها گفتن که باید همیشه حساب بانکیتون یکی باشه، نمیدونم دکترها گفتن که باید همه چی هم اطلاع داشته. نه، سبکای متفاوت. پس اینی که ما تو اینستاگرام خیلی زیاد آقای دکتر داریم این بایدا یه ذره خطرناکه، یه هنجاری میتراشه که افراد مجبور میشن خودشون رو توی اون هنجار. نکته قشنگی گفتی داره. آره. ببخشید نه خواهش میکنم، شقشقیه رو به هم رفتید. این که میبینیم که اگر میخوای زندگی خوبی داشته باشی پس این 5 تا کار رو بکن، پس این 3 تا کار رو بکن، وجود میدونی از این شکلی بهت بگم، یه سوال هست. ببین تو پزشکی ما میگیم هنجار داریم، ناب هنجار داریم. مثلا اینی که خون تو ادرار یه نفر باشه این مشکله. شما نمیتونی بگی عجیب خون تو ادرار، رنگش هم قرمز، خیلی هم خوش رنگه، آره این یعنی کلیت داره از کار میفته، به زودی نیازمند پیوند کلیه میشه. آره. ولی یه قسمت دیگر رو نگاه کنیم، بهش میگن ذائقه. مثلا فرض کن شنبلیله ریختی توی خورشتت یا نریختی، بعد یکی بیاد بگه نه این خورش حتما باید تو شنبلیله باشه، تو غلط درست کردی. مثلا این که نمیدونم شما آیا حساب بانکیتون یکیه یا نیست، آیا توی یه اتاق میخوابین یا نمیخوابین، آیا نمیدونم صبح با هم صبحانه میخورید یا یکی جدا صبحانه میخوره، یا نمیدونم آیا خرید کردن با هم میرید یا نمیرید. این بیشتر از نوع ذائقه. ببخشید اون خون توی ادرار رو فکتی داریم بگین که تو رابطه اگر اینو دیدیم اینا خطرناکه؟ ببین یک نکته که قشنگ شد، یعنی ببین میخوایم این سوال رو اینجوری ادامه بدیم. پس یه چیزی داریم بهش میگیم پزشکی، یه چیز دیگه داریم بهش میگیم ذائقه. ذائقه یعنی هنجار نداره، فرهنگ اونو دیکته میکنه. مثلا اینکه این خورش رو با این درست نمیکنن، ولی من مثلا اومدم به جای لوبیا توش نخود ریختم، خیلی هم خوب شد، هر دو هم میخوریم، خیلی هم خوشمون میاد. پس این در واقع آره. ولی یکی نمیتونه بیاد بگه نه من رفتم تو کتاب دایره المعارف خوراکای ایرانی نگاه کردم، شما اشتباه است، باید بری درمان شی. پس اینو باید حواسمون باشه. خیلی از شکایت ها هنجارسازی پزشکی گونه است. اصطلاحاً میگن مدیکالیزیشن، پزشکی سازی. ما در پزشکی سازی پزشک هشدار میده خون در ادرارت مسئله است. خب حالا سوال شما خیلی قشنگه، ولی در این حال جوابش خیلی پیچیده است. کجا ما بفهمیم که این خون در ادراره؟ میدونی؟ و کجا حس کنیم که تفاوت اینیه که آیا شنبلیله توی خورش ریختیم یا نریختیم؟ واقعیتش اینه واقعا نمیدونم، ولی فکر میکنم قسمت زیادیش رو فرهنگ مشخص میکنه. و بعد شما در نظر بگیرید که اگر شما با فرهنگ داری میجنگی یعنی سربالایی هستی، و سربالایی بودن امکان اینی که خون در ادرار پیدا بشه بیشتر میشه. یعنی میدونی برای همینه که در واقع اگر هنجارهای فرهنگی تسهیل کننده است دیگه. یعنی من برای چی بیام مثلا خلاف فرهنگ حرکت کنم، یه جور دیگه ای سبک ببرم؟ خیانت میکنه خون در ادراره، یعنی دیگه اصل پایین‌تر برمیگرده. اون اصل پایین‌تر اصل در واقع صداقته. خیلی از فیلسوف‌ها معتقدند که صداقت یک پدیده خون در ادراره. یعنی اینه، به این برمیگرده. نداشتن صداقت. آره. یعنی نداشتن وفاداری. ببین یکی از، البته باز میگم مرزهاش خیلی پیچیده است. بعضی از فیلسوفا ممکنه بگن که آیا ما بایدهای اخلاقی داریم که مثل همون خون در ادرار باشه. حالا من بیام اونوریش هم برات بگم. بعضیا میگن که تو پزشکی هم قاطع نداریم. مثلا فشار خون بالا، خب میگن خب مریضیه دیگه. میگن نه، تو بعضی جاها فشار خون بالا ممکنه به نفعت باشه. اگه قرار خون ریزی کنی، قرار مثلا در یک جدال تن به تن قرار بگیری و تیر بخوری، شاید فشار خونت بالا باشه، امکان زنده موندنت بیشتر میشه.
حسین از پشت میگه ببین گوش بده. آره یعنی آره ببین یک پیچیدگی من داریم یه چیزی آقای دکتر میفهمم، میخوام چون برم سراغ یه مطلب دیگه و یه سوال دیگه. میفهمم شما میگین هیچ قطعیتی وجود نداره. آره ولی اون بایدهای یه سوال فلسفیه که آیا ما بایدهای اخلاقی داریم که همون خون در ادرار باشه؟ با این فرض که خون در ادرار هم ممکنه بعضیا بگن که تو بعضیش مثلا شما فرض کنید یه بیماریایی تو پزشکی هست که گاهی اوقات میگن مثلا شما فرض کن میگن کمخونی داسی شکل، خیلی ها میگن بیماریه، ولی میگن اگر در جمعیتی باشی که مالاریا فراوانه این بیماری نیست، یه عامل حفاظتیه، یعنی باعث میشه مالاریا نگیری. آره ولی حالا من با نظر شما مخالفم. فرض کنیم که یک پزشکی قطعی وجود داشته باشه. حالا ما با این مخالفم هم بگم. بگید. بله من با نظر شما مخالفم و به نظرم بایدهای اخلاقی وجود دارد. بله. و مثلا میتونیم 5-6 تا باید اخلاقی جهانی اعلام کنیم. ببینید هیچ جایی کسی به کشورش خیانت بکنه نمیگن آفرین بهت. آدم دروغگو در هیچ جای دنیا آفرین بهت نداره. دزد آفرین بهت نداره. میدونید چی میخوام بگم؟ یعنی پس یه بایدهای اخلاقی وجود. البته میگم اجازه بدید این بحث رو با فیلسوفا انجام بدید نه با من. چون آره من میگم از منظر پزشکیش میتونم بگم که آیا ما واقعا اون جهان شمول‌های اخلاقی رو داریم یا نه. من فکر کنم یه بحثی است که جهان شمول‌های رابطه‌ای شما میگین نداریم. نه میگم که باید ببینیم اگر بپذیریم جهان شمول‌های اخلاقی داریم اون موقع جهان شمول‌های رابطه‌ای هم خواهیم داشت. پس یه بحثیه که فلسفیه. بحث پزشکیش اینه که در واقع قسمت زیادی از آنچه که شما به عنوان هنجار میگن، نمیدونم چند ساعت با هم وقت بگذارید، نمیدونم با هم مسافرت برید نرید، با هم حرف بزنید نزنید، اینها بیشتر ذائقه است نه هنجار. و به همین دلیل یک موج سنگینی رو ما در شبکه‌های اجتماعی داریم که یک هنجاری رو میخوان در واقع بفروشن. و حالا خطرش چیه؟ خطرش اینه که خیلی از افراد تا قبل از این مثل داستان است که قبل از این ما متوجه نبودیم مشکل داریم، فکر کردیم داریم خیلی خوبم زندگی میکنیم. از موقعی که اینا گفتن احساس کردیم ما مشکل داریم، چون من شنیدم مثلا باید برای هم حتما کادو بخریم، حتما جشن تولد همو تبریک بگیم، حتما باید این مسئله عاطفی رو رعایت کنیم و این رعایت نمیکنه، پس ما اشکال داریم. و بعد اون به ذهنش میرسه. ولی اون هسته مرکزیش که آیا بالاخره به یه جایی میرسیم که این کاملا پزشکی میشه، کاملا هنجار میشه، عرض کردم اینو من توصیه میکنم چون حوزه فلسفه اخلاق هست، میزه گردی با فیلسوفا بزنید. آره چون من چیزی نگم که توش تبحر ندارم، قربونتون برم، ادعا نکنم، چون همینجور احساسای خودم بخوام میگم که پشتوانه نیست، ادعی دارن اینو میبینن و بگن که حالا من رو نظریه روانش میگم. ولی واقعا یه سوال جدیه برای من که آیا میشتوان فکر کرد دروغ گفت؟ چون ببین حتی بیولوژیستا هم اینو میگن تکامل در طی میلیون ها سالش یه سری صفت‌هایی رو در افراد کاشته، مثل همینی که مثلا من قندم کنترل باشه، مثلا اینکه به هم نوعم دروغ نگم، یا خشونت بیمورد به هم نوعم نداشته باشم. یعنی اون که به من کاری نداره من برای چی برم اونو گاز بگیرم، برای چی اونو باش پرتاب بکنم. ولی خیلی نهله است، مکتبه. بعضیا میگن نه از این یونیورسال ها، جهان شمول ها نداریم. یا مثلا اون مثالی که زدید اون شاید کمتر مطرح باشه، چون اصلا مفهوم کشور، مفهوم ملت یه مفهوم جهان شمول نیست دیگه. بعضیا اصلا معتقدن جهان وطنی داریم، چیزی به نام وطن نداریم. حالا بحثش به قول شما خیلی گسترده است، چون مثلا در این حوزه خب ازدواج با محارم در یک دوره از تاریخ وجود داشته. بله. و آروم آروم به یک فضای رسیده که این کار غیر اخلاقی است و باید دور بشیم. یعنی انگار جامعه بشری آروم آروم اخلاقش رو سعی کرده تکمیل کنه. یا به یک میگم دشواریش حالا ولی بذار اینه که چون مطرح کردی حالا همینجا بگم که مرز پزشکی و فلسفه کجا با هم پیچیده میشه. یه نکته هست، بسیاری از این در واقع نخستی ها، پرایمت ها، مثل شامپانزه، مثل گوریل، مثل بابون، اینا که یه جور از نظر ژنتیکی قرابتشون با ما بیشتره، اونا هم دیدن مسئله محارم توشون هست. پس اونجا داستان از فلسفه یه دفعه میاد به بیولوژی و روانپزشکی، نوروساینس، علوم عصبی. مثلا دیدن شامپانزه ها با بستگان مؤنث مادریشون ارتباط برقرار نمیکنن. و حتی یه چیز عجیب، نه تنها با مادر خاله بلکه دختر خاله، یعنی اونی که از جانب مادر هر بستگان مؤنثی هست یه جوری با اینها هیچ وقت جفتگیری نمیکنن.
حالا این سواله که خب اون قطعا نمیتونیم بگیم فیلسوفی اومده، مکتبی اومده، دینی اومده نذاشته. خب اینا نیست. به نظر تو سخت افزار مغزشون رفته. اگه تو سخت افزار مغزشون رفته، اون موقع مقوله‌ای میشه که میتونه دستمایه پژوهش‌های علم پزشکی، علم زیست شناسی، علم نوروساینس بشه. من راجع به انسان هنوز نمیدونم و واقعا سرگردانم و دوست دارم که اتفاقا میدونی این سوال این شکلی است. من تعدادی فایل دارم راجع به این که نهاد بشر، ذات بشر، اولا آیا ذات فیکسی داره؟ مثلا بعضی میگن بشر ذاتش مهربانه، با غریبه ها نمی جنگه. بعضی دیگه میگن نه، اتفاقا اون حالت گریز از غریبه ها تو سخت افزار مغز ماست. مثلا شما این حالت رو تو بعضی حیوانات میبینید، یعنی اصلا ربطی به این نداره، غریزه حمله میکنه. آیا ما اون ذات غریزی رو داریم یا نه؟ نمیدونم و نمیخوام هم تمومش کنم، یعنی ذهنمو ببندم، هنوز دارم مطالعه میکنم. قربونتون برم. ما حتما ویدیوهای شما رو می‌بینیم و این مطالعات شما رو ازش استفاده میکنیم. اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتا بیوتیکسه. ویتا بیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم ولمن و ولومن رو شنیدین، اما این فقط 2 تا محصول از محصولات زیاد ویتا بیوتیکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین، ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. یه سوال خیلی مهم راجع به نوجوان‌ها دارم که اونو میخوام جز سوال‌های آخرم باشه، اما یکی از پربیننده ترین ویدیوهای یوتیوب شما راجع به انگیزه است. اصلا خیلی هم همرسان شده. واقعا جامعه ما جامعه‌ایه که امروز انگیزه ندارد، به خاطر همین خیلی اون ویدیو رو دیدن، یا اینکه نه اوضاعمون خوبه؟ من بیشتر اینجوری فکر میکنم. سالهای اخیر روانپزشکی و روانشناسی یک تمرکزی داشت رو چند بیماری، مثال افسردگی، اضطراب، پنیک، وسواس. یعنی علوم سلامت روان اومده بودن یه سری بیماریایی رو خیلی پررنگ کرده بودن و مقدار زیاد، یعنی شما مثلا کتابایی که در درمان افسردگی خیلی زیاده، روان درمانی افسردگی، ولی همین جور که اومدن جلو دیدن خیلی از مردم بدونی که از اینا رنج جدی ببرن مشکل دارند. یعنی یه سری حالتهایی هست که در اون کتابنامه ها، درسنامه های روانپزشکی وارد نشده، ولی میگه ببین زندگی من این اذیتم میکنه، من افکار افسردگی که اشتهام کور شده باشه، شبا نتونم بخوابم، ناامیدی مطلق از زندگی، افکار خودکشی، هیچ کدوم از اینا رو ندارم، ولی صبح که بیدار میشم میگم ای کاش امروز تعطیل بود، ای کاش لازم نبود برم سر کار، یا میرم سر کار همکارا رو میبینم حوصله حرف زدن ندارم، فقط خدا خدا میکنم که بگم امروزم تعطیل شد بیام برم خونه دوباره بخوابم. این چیه؟ یک جریان خوبی در علوم رفتاری شکل گرفته که میگن ببین اولا ما خیلی بیمار محور نگاه نکنیم، بیایم قسمت‌های مثبت رو ببینیم. چی میشه ما انگیزه داریم؟ چی میشه شور و اشتیاق داریم؟ شوق چیه؟ خب اینا رو ببینیم. چی میشه که از زندگیمون لذت میبریم؟ چون بعضیا میبینی خیلی خوش به حالشونه، از هر چیزی لذت میبره. همین که مثلا در همین هوا کنار یک درخت بشینه، یه چای تو لیوان یه بار مصرف بخوره، خیلی بهش مزه میده. یه نفر دیگه هم از در اوج نعمات همش قر میزنه، هیچ فایده نداره، لذت نمیبرم، هیچی خوشحالم نمیکنه. یا من مراجعین رو میبینم که به نظر میاد که ما مثلا مسیر رو داریم اشتباه میریم، مثلا همش نگران مصرف مواد داشتیم. خب مصرف مواد گذاشته کنار، الان میگه 1 سال پاکم. خب از نظر همه این یه درمان شده است، ولی یه سوال میپرسم ازش، دلخوشیت چیه؟ الان چی خوشحالت میکنه؟ تو یه هفته گذشته چه کار لذت بخشی انجام دادی؟ یا الان آرزو، حسرت داری چه کاری بکنی که خیلی بهت مزه بده؟ میشه من اینجا یه لحظه نگه دارم بپرسم از بچه‌ها دلخوشیشون چیه؟ سوال سختیه. آره. فکر نکن سوال راحتیه. ولی آره. حسین دلخوشی چیه؟
من دلخوشی ندارم. نداری فاطمه؟ باید فکر کنیم. محمد بله. دلخوشید؟ دیشب راجعش رو فکر کردی؟ سفر رفت. سفر رفتن. آره. سفر پیش رو مثلا. خیلی. میخوایم بریم سیبری با محمد. آره. آره. علی سلام، خوبی؟ دلخوشید چیه؟ بودن پدر مادرت. فاطمه؟ منم مامان بابام خانواده‌ام. سعید؟ عاشقی؟ آره. این هممون میارزه آقای دکتر. آره. حالا یه چیز رو نگاه کن، ببین تازه این خودش اجزا داره. همین دوستمون که مثال سفر رو زدن، اومدن دیدن که همین که دلخوشی چیه یا لذت چیه، 3 جزء نسبتاً جزء از هم داره. 1 انتظار دلخوشی. کودکان رو دیدین یه حالتی دارن واقعا حسرت برانگیزه. من سالهاست دوست دارم یه بار دیگه، فقط یه بار دیگه نوستالژی این حالت رو دارم. شب از خوشحالی خوابش نمیبره، فردا تولدشه خوابش نمیبره، فردا عیده خوابش نمیبره، فردا قرار مهمون بیاد خوابش نمیبره، براش کادو خریدن گفتن آخر هفته برو بازش کن، قراره بریم برات دوچرخه بخریم، اون 3 روز اصلا میگه وول میخورم، خوابم نمیبره. به این میگن انتظار لذت، anticipation of pleasure. جالبه مدارهای مغزی که این کارو میکنه زمین تا آسمون با اون لحظه‌ای که اون لذت رو تجربه میکنی فرق داره. یعنی مثلا اینی که آخ جون قرار آخر هفته بریم این سفر یا این غذا رو بخوریم، یه بخشی از مغزه، اون لحظه که اون رو مصرف میکنی یه بخش دیگه است. و جالبه یه چیز خیلی عجیب، این دوتا خیلی با هم رابطه ندارن. یعنی مثلا شما میبینی افراد داره آماده میشه برای سفر، چمدون میبندیم میریم، اصلا یه دنیاییه، حتی تو سفر فانتزیا داره، بعد میریم اینجا، بعد میریم اینجا، بعد این کارو میکنیم، بعد میریم از اینا خرید میکنیم، میبینی مثل که لذت رو داره اینجا میبره و بعد جالبه میره توی سفر میگه اون قدم اتفاقا لذت نداشت، اون آمادگیشه. یا مثلا ایام عید میبینی اون 15 روزی که دارن شیرینی میخرن خونه تکونی میکنن بیشتر لذت داره تا سال بعد. این پس شد عنصر دوم، مصرف لذت. سومیش چیه؟ یادآوری و حافظه لذت. یعنی یه عده میبینی یه تجربه خوب دارن، تا آخر عمرشون با اون تجربه دارن برای دیگران تعریف میکنن. حتی این تو شبکه‌های اجتماعی هم منعکس شده که آیا این شوآفه یا اصطلاحاً میگن capitalizing on pleasure، سرمایه گذاری کردن روی لذت. چون یه تکنیک درمانیه، میگه اگه یه چیزی بهت مزه داد برای دیگران تعریف کن، ازش یادآوری کن. مثلا تو روانشناسی، روان درمانی، روان پزشکی انتظار دارم پزشک همش از بدبختیاش سوال کنه. خب این هفته دعوا کردم، خیلی ناامید بودم، میخواستم به خودم آسیب بزنم، ولی اومدن چرا اونور نبرد؟ این هفته چه کاری کردی خیلی بهت مزه بده؟ از چیزای خوبی که برات اتفاق افتاد بگو. بیا برای من خب چیزا برای چی بگم؟ خب رفتم این کارو کردم خیلی هم خوب بود. بهش میگن یادآوری، مزمزه کردن، سیورینگ لذت. یعنی بعد از اینکه شما این رو تجربه کردی با آب و تاب میای برای خودت، برای دیگران و از اون نشانه‌هاش یادآوری میکنی. برای همین توریستا که اینجا میرن نمیدونم کارت پستالشو میخرن، جا کلیدیشو میخرن، چیزاشو میخرن، خیلی هم همیشه چند برابر قیمت به اینا میفروشن، ولی بعدن میگه آخه یادش بخیر این مال اون سفره، این آهنربا که روی این چیز هست این مال یادش بخیر رفته بودیم اونجا. این یادش بخیر اینم یه جنبه دیگه است. حالا چیز عجیب اینه این سه تا از هم جدان. یعنی بعضیا هستن خیلی اون لحظه آنچنان لذت داره میبره، با شما داره شور و شوق نشون میده و میگه ببین هر هفته اینجای ما، بعد دیگه تموم میشه، نه دیگه تلفن شما رو جواب میده، هفته بعدم زنگ میزنی خواب مونده، میگه نه دیگه حالا چجور شد حافظش قول نموند. تو مستی بهش میگن. این حافظش نموند. آره. و بعد جالبه اومدن رو اینا تحلیل کردن، دیدن سالم ترین و مؤثرترینش تو انگیزه انتظار لذته. و جالبه تو کودکان انتظار لذت خیلی پررنگه. یعنی شما بچه‌ها رو دیدین دیگه، مسافرت میری نمیتونه اصلا اینقدر وول میخوره کی میرسیم، نمیدونم یه جوری همش این پا اون پا داره میکنه. از اون طرف استفاده لذت کم ارزش ترینشه. یعنی اومدن دیدن حتی افسرده ترین آدما، حتی اونایی که بیماری‌های شدید روانپزشکی دارن، غذای خوشمزه بهشون میدن خوششون میاد، میگه آره خوب بود ممنون. دیگه بعضی هستن که اونم ندارن تفلکی‌ها، یعنی دیگه حتی اون لحظه هم میگه هیچ دیگه خوشحالم نمیکنه. و بعد اون قسمت یادآوریشه. یه عده میبینی انگار دنیا رو بهش دادن، یه عمر داره با اون اتفاق خوب در واقع خاطره میبافه. حالا یه بخشی از روانپزشکی داره به اینا رو میاره. چی میشه؟ ما چجوری میتونیم اون رو تقویت کنیم؟ چی میشه شما روز شماری کنی برای یه اتفاقی؟ و حالا چرا اهمیت داره؟ اومدن دیدن اینا خیلی تو سلامت موثره، خیلی تو انگیزه موثره.
یعنی اگه شما داری روز شماری می‌کنی، تقویم رو نگاه می‌کنی که این مثلا 27م میشه، 27م چه قراره مثلا این کار اتفاق بیفته، این سلامت روان تو سالها تضمین می‌کنه. از اون طرف مثلا مواد رو میذارن کنار معتادا، واقعا این سوالو میپرسم چی خوشحال می‌کنه؟ میگه راست شو هیچ، اصلا تعجب می‌کنم. این ربات هر روز صبح پا میشم، آدم آهنی میرم این کارا رو می‌کنم، واقعا حسرت هیچی ندارم، دلخوشی هیچی ندارم. و بعد وقتی اونا رو زنده می‌کنی می‌بینی درمان اتفاق میفته. یکی از راه‌های درمان اعتیاد اومدن دیدن اینه، دلخوشی غیر مواد. و این یک تست خیلی قویه. به جای اینکه بری آزمایش ادرار بگیری، به جای اینکه همش رصدش کنی چی مصرف می‌کنی، ببینی آیا دلخوشی غیر مواد داره یا نه. آیا هوس کرده؟ می‌دونی هوس در واقع ترجمه است از تمپتیشن. یعنی آقای دکتر مثلا من که مصرف کننده مواد نیستم، هم این تو کار میکنه که اگر قرار باشه تست سلامت از من بگیرن، علی تو دلخوشی داری؟ آره واقعا. و بعد به دلخوشی که داری کم ارزش ترینشونیه که آره مثلا خب یه کسی یه چیز رایگان بهم بده، منو همین الان وعده دارم ببرم و بهم خوش میاد. بعضی این هم نیست، یعنی حتی میگه با حوصله اونم نداریم. ای بابا از تو رخت خواب بیای بیرون، لباس بپوشی، مسواک بزنی، نمیدونم آماده شی، حوصله اونم ندارم. ولی اونی که داره انتظارش رو میکشه، یه جنبه چهارم هم داره، چقدر تلاش میکنی براش. اونم یه پیچیدگی، یعنی میبینی پیچیدگی‌ها همش تو دل هم میاد. تلاش میکنی یعنی خب مثلا شما دوست داری این سفر رو بری، چقدر حاضری الان کار کنی، پولاتو پس انداز کنی که اون سفر رو بری. دیدن بعضیا میگن خب خیلی دوست دارم ولی حوصله تلاشگری ندارم. پس با همین 4 جنبه بخشی از سلامت روان ما، انگیزش ما تأمین میشه. و نگاه میکنی یکی از چیزهایی که میگم اون ویدیو چرا طرفدار پیدا کرد، برای اینکه خیلی ها اسم میکنن ببین من به زور میخوان به من تشخیص بچسبونن، چون میبینی این مشکل هم هست، تشخیص چسبوندن به افراد متاسفانه یک حرکتیه که یه ذره پررنگ شده، یه ذره هم نه خیلی پررنگ شده. ها تو اختلال شخصیتی، تو نمیدونم 2 قطبی، تو احتمالاً افسرده‌ای، تو وسواسی، آقا ADHD و خیلی همه ADHD. ولی وقتی نگاه میکنیم بیا بیمار محور نگاه نکنیم، انگ محور نگاه نکنیم، تشخیص محور نگاه نکنیم، شور و شوقم تو زندگی کم شده و چجوری میتونم شور و شوقم رو زیاد کنم. و بعد جالبه تکنیکایی داره، مثلا از تکنیکای ساده شروع میشه که وقتی یه اتفاق خوب میفته اونو سعی کنی برای خودت یادآور براش بذاری. همین رفتی سفر، سوغاتیشو نگهداری، عکسشو نگهداری، یا برای دوستانی که میدونی احساس نمیکنن داری پوز میدی، بدون اینکه بخوای پوز بدی و فخر بفروشی، برای دیگران تعریف کن. رفتیم اینجا اینقدر قشنگ بود، این هتلش اینجوری بود، ساحلش اینجوری بود، من خیلی لذت بردم، و روش تحلیل کن. یه جور آگاه باش به این مسئله. آقای دکتر یادم رفت. ADHD گفته اینجوری شده. آره آخه ADHD خیلی ها الان ببین حتی اینو میتونم برات مثال بزنم. ببین همین که گفتی ADHD اصطلاحاً در علوم رفتاری میگن پرایمینگ، این کارو کردن. یعنی وقتی به آدما میان یک تشخیصی رو مطرح میکنن یا یادآوری میکنن، روی کارکردشون اثر میذاره. یعنی حتی همین لغت رو آوردی، چه بسا این لغت به هم ریختن اون تسلسل فکرت، یعنی میدونی یه چیز خیلی قشنگه، یعنی وقتی نمود یک چیز رو در ذهن زنده کنی اثراتش هم میبینی. ما اینو توی دردهای بدنی داریم، توی فیزیولوژی ورزشی داریم، توی اثر دارونما داریم. یعنی حتی اصلا یاد یه چیزی میافتم، علائمش حتی اگه توی یه نفر دیگه باشه، بگن فلانی مثلا آلزایمر داره، فلانی سالمنده، همین گفتم انسان نیازمند دیوار هستیم، فایروال هستیم. همون سرایت پیدا می‌کنه. حتی یک سری پژوهش‌ها بود که این پژوهش‌ها خیلی بحث انگیز بود. یکی از بحث انگیزترین پژوهش‌های حوزه علوم رفتاریه که افراد وقتی به مطالب سالمندان فکر می‌کردن، فیلمشون رو که گرفته بودن دیده بودن کندتر شدن. آقای دکتر اینو می‌خواستم بپرسم، الان تو ذهنم اومد. ما الان در جامعه‌ای که زندگی می‌کنیم خیلی انگار مد شده که همه برن تراپی و به نظرم چیز خوبیه، ولی ما به همون اندازه که ممکنه مثلا مجری بد داشته باشیم، خودمون نشون میدم، تراپیست بد هم داریم که میتونه تو رو درمان‌های اشتباهی انجام بده. اینجا مؤلفه داره که چه جوری بفهمن که دکتر خوب چه شکلیه؟ ببین پیچیده است، ولی یه مؤلفه رو میتونن در نظر بگیرن. اگر تراپی دارم میرم،
و مثل همون داستان این که تا قبل از این حس نمی‌کردم خیلی مشکل دارم، فقط تراپی دارم میرم، تراپی رو برای جنبه مثبت برن، اصطلاحاً اون رشده، میرم برای خودشکوفایی، میرم برای خودشناسی، نه اینکه برای خودم تشخیصی مطرح کنم و اون تشخیص رو حذف کنم. یعنی شما الان نمیتونید بگین چه دکترهایی اگر این شکلی بودن خوب بودن یا نه؟ مثلا من میتونم به صورت بگم کلی میشه گفت، کلیش اینه که تاکیدش بر جنبه هیجان مثبت و رشد باشه. ببین یا افرادی هستن که واضحاً از عوارض منفی رنج میبرن. یعنی چی؟ یعنی من یک افسردگی شدید دارم، یک وسواس خیلی محکم دارم، میگن رفع علامت وظیفه اون درمانگره. خب رفع علامت، ولی بعضی هستن علائمشون سبکه، مثلا همه اونقدر ADHD نیستن، همه اونقدر وسواس ندارن، اونقدر پنیک ندارن، یعنی علامت اصطلاحاً میگن سیمپتوم خیلی شدید نیست. میگن در بسیاری از روان درمانی ها به جای اینکه فکر کنی سیمپتوم رو حذف کنی، بیای این ور رو درست کنی، نشاط رو بیشتر کنی، علاقمندی رو بیشتر کنی، لذت زندگی رو بیشتر کنی، شور و اشتیاق رو ببری بالا، اون خودش اصلاح میشه. پس یه ایرادی که به بخشی از پزشکی گرفته میشه اینه که چرا همش میخوای سیمپتوم رو رد کنی. و حتی بررسی قشنگ شده، اومدن دیدن وقتی افرادی افسردگی دارن، خب اینو اندازه‌گیری کردن، مقالات خیلی خوبی هست، دوست داری چی بشه تو تراپی؟ خب یه جوابش اینه که دیگه افسرده نباشم. ولی جالبه اون جواب اول نبوده. خیلی هاشون گفتن مثل سابق شعور داشته باشم، کنجکاویم زنده بشه، دوست داشته باشم با بقیه معاشرت کنم. این جنبه مثبتشه. برای همین جنبه مثبت یه ایراد داره که ممکنه یه ذره زرد بشه، به سمت پوپولیستی بره، به سمت در واقع کارهای غیر علمی بره، ولی اون قسمت علمیش خیلی قشنگه. تقویت شور و اشتیاق، تقویت انگیزه، تقویت نگرش لذت محور و هدونیستیک به جهان، انتظار لذت، اینا خیلی بهتره تا اینی که من بخوام همه علائم منفی رو برطرف کنم. چه مؤلفه جالبی گفتید. مرسی. و اینو بپذیریم که بیشتر ما علائم منفی پررنگی داریم، نشخوار داریم، افکار منفی داریم، اضطراب داریم و خیلی میگن تحقیر میکنیم، احساس بدبینی داریم، خشم داریم، لحظاتی به نظر میاد کارامون رو درست انجام نمیدیم، اون تعلل پروکراستینیشن داره جهانگیر میشه، تقریبا همه میگن کارهای عقب مونده داریم. و این سبک زندگی، حالا این یه فرصت خیلی فکر کنم مجزا میخواد که سبک زندگی چجوری روی این اثر گذاشته. برای چی؟ برای اینکه در یه سبکی که شما مسئولیتات مشخصه، جایگاه اجتماعیت مشخصه، اون پیام هایی که تو زندگی بهت برسه محدوده، این مغزت میتونه اینا رو پردازش کنه. ولی وقتی داری بمباران میشی، 500 تا پیام میاد، با 200 تا آدم در تماسی، کارهای مختلف باید بکنی، از قبض‌های مختلف بگیر، نمیدونم ماشین رو مواظب باش، اقلام منزلت زیاد شده. یه زمانی متوسط اقلام خونه افراد 3 یا 4 قلم بوده، الان میبینی افراد 200 قلم دارن. نمیدونم این هدفونمه، این نمیدونم ماوسمه، این لپتاپمه، این اون یکی لپتاپمه، این کابلشه. همه اینا باید توی اون پردازشگر مغز ما بمونه. یک مثال براتون بزنم، حالا همین روی میز نشستیم، خیلی‌ها میان میگن همون ADHD و ریتالین، به خصوص نوجوانا، پژوهش قشنگی شده. شما گوشیت رو میذاری اینجا، رو به بالا، سایلنت، داری کار میکنی و تصمیم میگیری جواب ندی. این ورژن اول. ورژن دوم، گوشی رو به پایین میذاری، یعنی صفحش رو نمیبینی، اینجا. ورژن سوم اینجا و ورژن چهارم در کاپشنت که اونجاست. در این 4 حالت میزان تمرکز و قدرت تصمیم گیری افراد فرق میکنه، حتی اگر قرار جواب ندند، قرار نیست جواب بدن، مثلا منتظر تلفنی هم نیستن. و اون مقداری که وقتی تو کاپشنشه تقریبا معادل 10 میلی گرم ریتالینه. یعنی اینایی که میگن ADHD شدیم، تمرکزمون کمه، یه سوال میتونه این باشه، شاید بمباران محیطیت بالاست و این بمباران بالای محیطی رو چرا میای بیماری سازی ازش میکنی؟ میدونی یه چیزی که باید باش مبارزه کنیم بیش از حد بیماری سازیه. اول محیطت رو درست کن، اون هیجانات مثبت رو درست کن، شور و اشتیاقات رو درست کن، هدفمندی پیدا کن، نمیدونم اینا رو زنده کن. بعد اگه دیدی تاش علامت مونده و علامت داره خیلی اذیتت میکنه، اون موقع به فکر این باش که اون، نه اینکه بگردم یه علامتی پیدا کنم، مثلا خب آره من 5 تا گوشی جلوم باشه، 10 تا کارو همزمان انجام بدم، اون چیزی که امروز بهش میگم مولتی تاسکینگ، دارم درگیر همه اینا هستم، بعد حس کنم حافظم خوب نیست و من نیازمندم ریتالین مصرف. آقای دکتر، من آخرین سوالم میخوام بپرسم و بعد یه سری سوال عمومی دارم که ازتون خواهش میکنم که پرسیدم کوتاه بهم جواب بدید. ما یه کتابی هست به اسم نسل مضطرب
که ریشه یابی میکنه در این دوران مختلف چه آسیب هایی رو نسل جدید دارن میبینن، مخصوصا از 2012 به بعد به این طرف. خب ما هم خودمون در ایران، من چند وقت پیش از حسین شنیدم گفت که دختر بچه مثلا 9 ساله خودکشی کرده، خاطر با پدرش نشسته بود حرف زده و این آسیب ها رو داریم میبینیم. تو اون کتاب اشاره میکنه که پسرها و دخترهای امروزی دچار آسیب های زیادی هستن، دخترها بیشتر از پسرها. دخترها به جهت سوشال مدیا و مقایسه بسیار زیاد که یه خورده قبل از ضبطم راجبش صحبت کردیم که همه دوست داریم عین هم باشیم، اینفلوئنسر این کار کرد، صفحه ها رو دنبال کنیم، مثل اونا زندگی کنیم، بلا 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 بلا. و اگر من این شکل نیستم، ناکافیم، بلد نیستم و نمیتونم. و پسرها تو اون کتاب اشاره میکنه که به جهت بازی‌های کامپیوتری و دسترسی راحت به پر. درسته. یعنی این اضطراب وحشتناک رو ایجاد میکنه. یه خورده راجع به این نسل صحبت کنیم و چه بلایی سر توی این رشته که آدم هست، میدونی بعضی رشته ها شاید شسته رفته ترن، رشته های مهندسی، فیزیک. البته اونا هم چون من آشنایی ندارم، شاید با متخصصینشون صحبت کنی، اونا هم همین دغدغه‌های منو داشته باشن. واقعا مرزهای قطعیت و علم از خطاهای محاسباتی خیلی مشخص نیست تو این رشته. از یه طرف ببین، همیشه باید اینجوری نگاه کنیم که جنبه‌های مختلف داره. از یه طرف میگن از زمان نوشته‌های هومر ما شاهد این هستیم که سالمندترا می نوشتن نسل بعدی دیگه داغون شده، نسل بعدی واقعا یعنی اصطلاحای چیزی هم به کار میبرن براش دیگه، این نسل دیگه به فنا رفته و اینا. و بعد الان تقریبا پس 2500 ساله که همه فکر میکنن نسل بعدی دیگه نه نسل پشتکار داره، نه نسل سالمی در میاد، از توی اینا اصلا چیزی در نمیاد، نمیدونم چی. یعنی این یک رونده و اصطلاحاً بهش میگن ادبیات شوم و ناامیدی، دوم اند گلوم. دنیا دیگه به آخر خط رسیده. یعنی از زمان هومر میگن که نسل بعد دیگه تمومه، آخر خط. اینو باید تو ذهنمون نگه داریم. این از یه طرف. از یه طرف دیگه شواهدی که افراد جور میکنند اینه که خب میگم ببین بمباران اطلاعاتی زیاده، شبکه اجتماعی زیاده، همین که گفتم اینقدر درگیری است. بالاخره این پردازشگر مغز ما در جریان تکوینش که شاید هوموساپینز رو در نظر بگیریم، مثلا 300,000 سال 400,000 سال بوده، بیشتر مشکلاتش چند تا بوده، اینقدر بمباران نمی‌شده، اینقدر در معرض پیام‌های متناقض نبوده، در نتیجه پردازش می‌کرده. ولی الان شما داری ازش مثل اینکه یک کنتوری داری، یه فیوزی داری که چند تا وسیله باش کار می‌کنه، حالا این همه وسیله و یخچال و تلویزیون بزنه، خب برق نمی‌کشه، فیوزش میپره. آیا ممکنه این اتفاق بیفته؟ به نظر من متاسفانه یه بخشش این هست. یعنی اضطراب افزایش پیدا کرده و اون تشخیص هایی که میبینین افزایش پیدا میکنه مثل ADHD و اینا فقط این نبوده که اون زمان کشف نمیشده. به نظر میومد اونقدر نیاز نبوده که پردازش همزمان بکنی. شما حلقه دوستات محدود بوده، مطالبی که میخوندی محدود بوده که البته اونم ضررهای خودشو داشته، از دنیا غافل بودی. ولی الان در یک جا نشستی، تعداد عکس هایی که میبینی، تعداد چیزایی که میبینی، بالاخره اینا روی اون مدارهای عصبی بار ایجاد میکنه و باعث خرابیش میشه. برای همین یه دید دوگانه به شبکه‌های اجتماعی شکل گرفته. از یه طرف میگن خب آزادی اطلاعات رو به ارمغان آورده، میفهمیم دنیا چه خبره، از اون محدوده ذهنی بستمون همه بشر خارج شده. از یه جهت دیگه میگن که بمباران زیاد شدی و این CPU، حالا اصطلاح کامپیوتریش رو بگیم که درست هم نیست مغز رو تشبیه کنیم به کامپیوتر، اصلا اینجوری کار نمیکنه، ولی یه ذره دیگه داری بیش از حد ازش کار میکشی دیگه. این حافظش رو پر کردی، نمیکشه، برای همین فراموشی پیدا کرده، دچار اختلال میشه. و به خصوص اون تناقض انتخاب ها، میگه وقتی شما تعداد زیادی گزینه میبینی، خب یه حسرت میخوری دیگه. یعنی اگر این یکی از چالش های اصلی ماست، بهش میگن تناقض انتخاب. شما اگر 5 تا گزینه رو خودت داری، گزینه یک رو انتخاب میکنی، بالاخره یه حسرتی میخوری که اون 4 تا هم یه ویژگی‌های خوب داشتن دیگه، اونا همشون شر مطلق نبودن که. حالا چه میخواد تو ازدواج باشه، چه تو خرید کالا باشه، چه انتخاب سفر تفریحی باشه، چه هر چیز دیگه باشه، اونایی رو که انتخاب نکردی حسرتشو میخوری. حالا اگر اون 5 تا گزینه یه دفعه شد 500 تا گزینه، به طور میانگین حسرت خوردن شما خیلی بیشتر میشه دیگه. اون رنگش قشنگ بود، اون یکی کیفیتش خوب بود، اون یکی خوش دست بود، حالا وسایل خونه، اون یکی نمیدونم قابش خیلی خوب بود، اون یکی میکروفونش خوب بود، اون یکی، در نتیجه شما مرتب احساس ضرر، حسرت و خسران میکنی.
به این میگن تناقض انتخاب و میگن با افزایش شبکه‌های اجتماعی این پارادوکس آف چویس شما رو آزار میده. یعنی شما همیشه حس میکنی که مغبون شدی. یعنی این گوشه رو که خریدم، این ماشین رو که خریدم، این هتل رو که رفتم، میزنم تو اینترنت میبینم 500 تا هتل دیگه هم بوده. این چقدر هتل اتاقش قشنگ بود، این چه ویو قشنگی داشت، این چه محوطه‌اش قشنگ بود، کاشون رو انتخاب کردم. یعنی کاش اون کارو کرده بودم. افزایش پیدا میکنه و افراد دچار اضطراب میشن. یه اتفاق دیگه هم افتاده، بهش میگن در واقع خفگی زیر فشار. شما وقتی برای 40 نفر داری حرف میزنی، یه اشتباه کنی میگی خب 40 نفر فهمیدن، ولی الان من نمیدونم چند نفر ویو خواهند بود. پس اشتباه من ضرب در یه عدد خیلی بالایی میشه. پس طبیعی است که ذهن من احتمالاً یک بار سنگین‌تری داره. این پدیده رو خیلی کشف قشنگی بود. به عنوان مثال اومده بودن دیده بودن که فوتبالیست هایی که در واقع صاحب لقب هستند، اونی که جام طلایی، پای طلایی، کفش طلایی، من خیلی فوتبال اطلاع ندارم، اینا رو برده، وقتی میخوان در بازی‌های حساس پنالتی بزنن، امکان این که اون پنالتی به گل منجر بشه به طور متوسط 65%، اونی که هیچ لقبی نداره 70 خورده درصده، نزدیک 80%. یعنی اونی که خیلی مهارتش بالاتره، هنگامی که حس کنه چشم‌های بیشتری روش هست، بدتر عمل میکنه. و این هم باز در عصر جدید اتفاق افتاده. یعنی هر چقدر شما بخوای پیشرفت کنی، چون امکان اینی که خرابکاریت یک هزینه سنگین‌تری برات به ارمغان بیاره، دچار یه اضطرابی میشی. و برای همینه که شما میبینی در سلبریتی ها، در افراد مشهور، اینا یه اضطراب پایه پیدا میکنن، در صورتی که میگن تو که خیلی کارآمدتری، توانمندتری، چرا اینقدر اضطراب داری؟ تو این کار هر روزته. ولی حواسشون نیست که این choking under pressure تو تنیس بازا بررسی شده، تو سخنران‌ها بررسی شده، تو جراحای تاپ بررسی شده. اونی که هیچ وقت اشتباه نکرده، می‌بینی کم کم یک حتی فروپاشی عصبی تجربه میکنه، بریک داون. و گاهی اوقات برگردیم به بحث اولمون، مصرف مواد رو دامن میزنن که میگه اینقدر استرابم رفته بالا، اینقدر فشار روم زیاده. فشار روم زیاده. چرا فشار روم زیاده؟ چون چشم روم زیاده. انتظار روم زیاده. انتظار چرا روم زیاده؟ برای اینکه شبکه‌های اطلاع رسانی اینا حوزه‌هایی است که میتونه به آسیب منجر شه. اینو درست میگم. خیلی ممنونم آقای دکتر. من چند تا سوال بپرسم ازتون و لطفاً کوتاه به من بگین که عمیقاً دوست داشتین تو تاریخ با کی الان چای بخورین، قهوه بخورین، بشین هم کلام شین؟ هر جای تاریخ میتونین بیارین. شاعر، نویسنده، موزیسین، هر کسی. این آخه جوابشو فکر کردم، ولی فکر میکنم که بهتره نگیم. چرا؟ دو شخصیت ها چیزی هستن. اگه شخصیت خارجی باشه، میدونی چون با حال دیگه سلیقتونه. سلیقه‌مه. من فکرشو کرده بودم که خارجی اگر بود، من دوست داشتم اون کلاوس فیلیپ اشتوفنبرگ باشه. ما نمیشناسیم. آره اگه بدونید کی بود، اون موقع میفهمید. اونی بود که بمب گذاشت هیتلر رو بکشه. اوه. میدونی چون همیشه ذهنم درگیر بوده که دیگه اوج نان کانفورمیتی بوده. میدونی نان کانفورمیتی یعنی چی؟ یعنی اینکه شما همه دارن یه جهت میرن. خب آره مثلا 10% اینوری میرن، طرف میگه که خب حالا باز خیلی در اوج این که هیتلر بوده آره است. این با چه آرامشی، با چه ریلکسی. میدونی اون فیلم والکیری هم هست که تام کروز نقششو بازی کرده، ولی اصلا خوب بازی نکرده و با تاریخ هم خیلی منطبق نیست. یه چیز عجیبی داشته، مثلا چقدر این ریلکس بوده، چقدر به قول معروف کول بوده و اصلا کاری به کار بقیه نداشته. این رفته بمبشو درست کرده بذاره زیر میز هیتلر رو از بین ببره، برای اینکه تو ذهن خودش به این نتیجه رسیده که خب این کار درسته. حالا اینی که کارش چقدر درست بوده، چون میدونی اصلا کلی بحث هست که خب بالاخره این یک نوع خیانت نظامی بوده. شما قسم نظامی خوردی که باید از موافقت اطاعت کنی، بعد بخوای بری بکشیش. ولی و حتی ازش پرسیدن این کار چیه، گفت این اوج خیانته، قبول دارم، ولی من تو ذهنم رسید این درسته، باید انجام بدم. یعنی حتی همون باید اخلاقی، ابرباید اخلاقی بشری رو که خیانت هست، اونم حتی قبول کرد و گفت من حس کردم لازمه این فرد از بین بره، باید بره. و می‌خواستم ببینم این روانشناسی آدم چیه که چجوری اینقدر نان کانفورمیست شدی و اینقدر ریلکس. این چون دو جنبه داره، چون اونایی که اون صحنه‌اش رو دیدن میگن که این کیف نه استراب داشت، اصلا غیر اینقدر کول، هر کی دیگه بود الان هول بود، اصلا این داری بمب با خودت حمل می‌کنی بچه. اینم یه داستان دیگه است. آدم‌هایی که در شرایط خیلی پرتنش
خیلی کولن. این یه معماست برای من. مثلا استنلی راچمان پژوهش داره رو کی؟ اونایی که بمب خنثی میکنند. دیده بعضی افراد هستن که وقتی میخوان بمب خنثی کنن، چون بمب خنثی کردن یکی دیگه از اون ابر چالش های ماست، چون هر آن سیم اشتباه بزنی میتره که همه چی میره، خودت کلت هم کنده میشه. دیده بود ضربان قلب پیش بینی کننده مهارتشونه. یعنی بعضیا هستن در اوج استرس که هر آن ممکنه یه اتفاقی بیفته، نه دستشون ترمور داره، لرزش داره، نه ضربان قلبشون میره بالا. و حتی به نظر میاد این ژنتیکی فیزیولوژیکه، یعنی خیلی همین نیست عجب آدمیه، میگه نمیدونم اصلا تکون نمیخورم. بعضی دیگران مضطرب میشن، وای اگه این شد چی، اگه این اتفاق. من برای همین همیشه تو این ذهنم درگیر بود از این آدم این دوتا سوالو بپرسم که آخه چجوریه که داری خلاف دیگه ابرخلاف جریان میری. حالا بعضی وقتا من مثلا یک کتابی چندی پیش معرفی کردم، خیلی یه ذره صدا کرد، اون کتاب ساپولسکی که ترجمه هم شد، که باورش اینه که بشر رفتارش کاملا دترمینیستیکه و چیزی به نام انتخاب یا اراده آزاد نداریم. و خب خیلی چالشه دیگه، یعنی اینجوری فکر کنی چیزی که همه اسم میگن ببین من دستمو میبرم بالا این دست خودمه، بعد بگه نه اینا همش خطاهای سیستم شناختی. اینه که آدمی اینقدر غیر همخوان فکر کنه و کتاب بنویسه قابل بررسی. ولی داشتم فکر می‌کردم اون آدم دیگه چقدر. و دوم اینه که این آدم چه اضطرابی نداشته. یعنی چجوری میشه مثلا شما فرض کن ماشین تو بعد جای پارک کردی همش داری فکر می‌کنی، همش نگرانی الان نزنن بهش، الان نمیدونم چه گاز رو باز روشن گذاشته میدونن. این که با خودت بمب هم کنی و اصلا کول هم باشی و در این حال از روی استیصال و اینام نباشه. در شرایطی نبود که بگیم همه چیز تموم شده، واقعا خیلی موفق بود، در ستارش در حال درخشش بود و حالش هم خوب بود. این نبود که بگیم کلی بدهی جمع شده بود اگر این چیز داشت. یعنی این ذهن چجوری این حرکت رو انجام. از مادرتون چی یاد گرفتین؟ انضباط. و از پدرتون؟ همین تحمل عقاید متضاد و سیاه‌سفید ندیدن جهان. فکر میکنیم بعد از شما چی از شما به یادگار میمونه؟ واقعا نمیدونم. مهمه براتون؟ نه، یعنی خیلی اون حسو ندارم. یعنی جاودانگی براتون نه، نمیاد؟ این حسو ندارم. چه ویژگی منحصر به فردی دارین که تو خلوت خودتون بهش فکر میکنین؟ اتفاقا این جزء همون چیزی بود، برمیگرده به اون اولی. این احساس اینی که چرا دوست ندارم همخوان باشم، یعنی حس میکنم که و اینو به عنوان یه ارزش تو خودم میبینم. یعنی شما همرنگ جماعت نمیشی؟ نه، ببین یه همرنگ رفتاری داری، یه همرنگ فکری داری. آره مثلا شما خب همه دارن اتوبان از به سمت میرن، آدم نمیگه از این وری حرکت کنم این خودش یه همخوانیه، ولی فکر میکنم دیگران به احترام به همه میذارم، هیچ فکری رو بهش حمله نمیکنم، تختهش نمیکنم، مسخرهش نمیکنم، ولی تو دل خودم اون چیزی که درست میدونم. این نان کانفورمیتی جزء اون چیزاییه که دوست دارم و برای همینه میخواستم اون اشتباهی رو ببینم که آقا تو چجوری اینقدر نان کانفورم، چون میدونی رو کاغذ نان کانفورمیتیک بودن، تو ذهن عدم همخوان بودن راحته، چون شما ولی تو اون جامعه، ولی تو اون جامعه با اون پیشرفتایی و بعد شما که خودت نظامی هستی، یک افسر خیلی، و بعد چجوری میشه که در واقع اون جوجه اردک زشت در میاد یا اون قوه سیاه در میاد و این رازش. نه حالا نه میگم به خاطر این نیست که بگیم کارش رو تایید کنیم یا بگیم چون تو سلسله مراتب نظامی جایی سواله، یه دم میگن اتفاقا اون کارش اشتباه بود برای اینکه یک عمل تروریستی حساب میشد، ولی اینکه چجوری میتوانی اینقدر ناهمخوان باشی این برای من معماست. چون چیزی که همیشه من رو اونوری دیدم اینه که چقدر انسان‌ها راحت در واقع هم نوا میشن و تلقین پذیری جمعی بالا دارند. این چقدر راحت میبینی تحت تاثیر یه خبر هست، تو اینستا هست، توی یه مد، فشن، باور، اندیشه هست، یعنی چجوری یه دفعه یه موج درست میشه تغییر میکنه و همه با هم بدون اینی که حتی بخوان قضاوت بکنن همسو میشن و یه عده این وسط اونوری وای میستن. اونایی که اونوری وای میستن کیان؟ اگه یه کسی تو خارج ازتون بپرسه ایران چه شکلیه بهش میگین چی؟ این احساس فراگیری که گاهی اوقات میشنویم، مثلا ایرانی جماعت اینجوری نمیشه، ایرانی جماعت نظم نمیپذیره، ایرانی جماعت همیشه همین شکلیه، اینو اصلا قبول ندارم. فکر کنم از اون خطاهای بیش تخمینی ماست. یعنی اتفاقا خیلی شباهت داریم به بقیه ملت‌ها، خیلی رفتارامون شبیه
و این حالت جدا کردنی که یه چیز خاص چه از جهت مثبت چه از جهت منفی، اینا بیشتر همون شعبده‌های ذهنه. یعنی وقتی نگاه می‌کنی از نظر عاطفی، از نظر مهمان‌نوازی، همه اینا از اون و از اون طرف هم نمیدونم از نظر نمیدونم بعضیا میگن صداقت کمه، تقلب میکنن، نمیدونم چی، فکر میکنم که بیش تخمین زدیم، خیلی فرقی نداره. آقای دکتر، مهمترین ویژگی که مردها دارن و بقیه متوجهش نمیشه؟ بهش فکر نکردم، واقعا بهش فکر نکردم. آره. اگر بتونید زندگیتون رو به عقب برگردونین و از یه جایی، یه سنی شروع کنید، چه سنی شروع میکنید دوباره؟ اتفاقا فکر میکنم 30. از 30 سال. آره. شاید هم 35. آره. و دلیلش اینه که حس میکنم که این مدت الان احساس میکنم تازه تمرکزم رو روی یه چیزایی گذاشتم، خیلی تمرکزم پخش بوده. ای کاش همین مسیر مطالعه منسجم، نمیدونم مکتوب کردن، مستند کردنش رو از اون زمان گذاشته بودم و الان حس میکنم زمان زیادی از دست رفته. این هدیه اونم بیاریم. من یه سوال دیگه دارم. یه هدیه ناقابلی داریم آقای دکتر، ببخشید. ممنون از شما. یه سری داروهای ویتامینه آقای دکتر. خیلی محبت دارید. اگر یه صدا از شما به یادگار بمونه برای آذرخش مکری که سالها بعد از شما به دنیا میاد، چه توصیه‌ای بهش می‌کنی؟ از خودم به یاد بمونه. آره. برای کسی که سالها بعد هم نام یعنی شماست. یه چیزی بگم که آره، به توصیه بهش بکنیم. میخوام بهش بگم که اون استقلال رأی لذت بخشترین چیزیه که میتونی تجربه کنی. یعنی واقعا مثل فرض کن این طبیعتگردا هست که شما میگی ببین مثلا این هتل امن رو ول کردی، شهر وسط مثلا قطب شمال داری میری تو اون سرما و دریا ممکنه گم بشه، آخه این چه لذتی داره؟ اون برمیگرده به شما میگه نمیدونی تا تجربهش نکنی. من فکر میکنم این حالت این که ذهنت اجازه بدی، من خب امکاناتش رو نداشتم و از یه بابت میگم انرژیش هم زیاد نداشتم راستشو بخوایم، مثلا حوصله این که برم کوه نوردی کنم، انرژی و اینجوری، همون محیط امن خودم رو دوست دارم، ولی از نظر ذهنی این دریانوردی رو دوست دارم، سرک بکشم تو ایده های مختلف، افکار مختلف، آدمای مختلف، یعنی تو ادونچری ذهنی. میخوام بگم لذتی داره که وقتی تجربهش کردی نمیتونی دیگهش، یعنی که مثلا آخه این آدم افکارش عجیب غریبه، بذار بخونم ببینم چی میگه، یا این فکر خیلی دیگه افراطیه، میگم مثلا ساپولسکی داره میگه شما اصلا هیچ اراده آزادی نداری، یا یکی دیگه یه جمله‌ای میگه که میگه ببین چیزی به نام آذرخش مکری وجود نداره، این یک ایلوژنه، ذهن ما این رو به صورت یک خیال ساخته، فکر میکنه ما یه شخصیت واحد داریم که در بستر زمانی و مکانی ثابته، یعنی من همون آذرخش مکری دیروزم و همین آدمیم که تو خونه بودم، در صورتی که میتونن با تستایی نشون بدن که نه اتفاقا اینقدر تغییر میکنی، تفاوت‌های من در بستر زمان و مکان بیش از تفاوت من و شماست، در صورتی که من این رو به صورت ناخودآگاه همون واحد فرض میکنم و بعد یه عده مطرح میکنن که این میتونه نباشه و بعد من این سرک کشیدن در جهان شگفت‌انگیز اندیشه های دیگران لذت بخشترین چیزه و به دیگران هم یه توصیه دوستانه میکنم، وقتی توش رفتید میبینید هیچ ماده‌ای، هیچ پدیده فیزیکی قدرت رقابت با این لذتشو نداره، اصلا این چیز عجیبیه و الان محرومیت هم داره، یعنی یه مدت که مثلا یه چیز جدید نمیبینم، یه فکر جدید نمیبینم کلافه میشم، دقیقاً مثل این معتادا خماری پیدا میکنم، یعنی عصبی میشم که بابا این که این خب اینو که میدونستم، خب این که چیز جدید نداره، ولی این یکی به این جنبه فکر نکرده بودم، اینشو دیگه ندیده بودم و بعد مثل که این کوه رو نرفته بودم، این دریا رو نرفته بودم و میتونه خودش برای دیگران یک سرگرمی باشه، برن دنبالش. من آخرین سوالم بپرسم و ممنونم که دعوت ما رو قبول کرده. بشر از تنهایی خواهد مرد یا بشر پسا هوش مصنوعی تنها تر میشه؟ چون ما یه فیلمی داشتیم چند وقت پیش، هیر، مال چند سال پیشه، نمیگفت ما رو آسمون حرکت میکنیم، میگفت تنها میشیم، میگفت با هوش مصنوعی میخوابیم، میگفت رابطه نمیتونیم برقرار کنیم و انگار تنهایی ما رو قرار بکشه. ببین واقعا اگه حرفی بزنم علمی نیست، چون از نظر علمی هر چیزی ممکنه و حتی میدونی تو تئوری‌های تکامل میگن تکامل جهت نداره، یعنی ممکنه حتی گونه خیلی ساده منقرض بشه، بسیاری از گونه‌ها بسیار کارآمد بودن،
خیلی سیستم فیزیولوژیک خوبی داشتن، با محیطشون منطبق بودن و ناگهان منقرض شدن. شما از دایناسورها بگید الان تعداد گونه‌های منقرض شده خیلی خیلی بیشتر از گونه‌های موجوده. ولی غالباً هوش مصنوعی اینا رو تهدید جدی نمی‌بینن. فکر می‌کنم یه مقدار از اون سر و صداهایی که اول هر اتفاقی میفته ولی بعد اینقدر سریع باهاش کنار میاد بشر و یه سوال خیلی جدی هست که این حتی میتونه انسان‌ها رو دسته‌بندی کنه که به نظر شما جهان امروز بهترین جهان ممکنه یا نه؟ با کلی میگیم ما، نه مقطعی، لحظه‌ای. مثلا فرض کن تورم تهران، آلودگی تهران، نمیدونم وضعیت اقتصادی نابسامان ایران، اینا رو مقطعی و موضعی نگاه نمی‌کنیم، روند کلی رو نگاه می‌کنیم. مثلا هزاره قبل بهتر بود یا الان، قرن 21 بهتره یا قرن 5. من حس می‌کنم داریم بهتر میشیم. یعنی دیدم خوشبینانه است. یعنی درسته میگین این همه جنگ هست، این همه چی هست، ولی روندش رو نگاه میکنی. یعنی اگه بگن تو کدوم قرن از آسمون ماشین زمان بود دوست داری برگردی، میگن خب این قرن بهترینه. یعنی قرن 16 ممکن شما رومانتیسایزش کنی، ولی نه، اون جنبه‌های منفیش هم باید ببینی. طاعون می اومده، کشتار بوده، قتل بوده، فقر بوده، قحطی بوده، الان هم هست ولی قابل مقایسه نیست. و فکر میکنم برای همینه که امیدوارم که حتی قرن بعدی که اگر چیزی از ما به یادگار بمونه میگن قرن بهتریه. قرن بهتری شد، شاید جهان بهتر شد. داره خوشبینانه بهش نگاه کنیم. خیلی ممنونم آقای دکتر. کیف سلامت. کردم. خیلی یاد گرفتم ازتون. فداتون بشم. سلامت. مرسی. قربان شما. فداتون بشم. متشکرم. دادا تموم شد. بله. اسپانسر برنامه بازی‌ها شرکت محترم ویتا بیوتیکسه. ویتا بیوتیکس محصولات خیلی خفنی تولید میکنه برای سلامتی شما، برای بچه‌ها، برای خانم‌ها و آقایون بزرگسال. همچنین محصولاتی که میتونه کمک کنه برای حفظ سلامتیتون و بسیار مفید هست برای اینکه ویتامین‌های مورد نظرتون رو دریافت کنید. حتما اسم ولمن و ولومن رو شنیدین، اما این فقط 2 محصول از محصولات زیاد ویتا بیوتیکسه. لطفاً همین الان برین صفحه اینستاگرامشون یا سایتشون ملاحظه کنین، ببینین چه محصولاتی داره که تک تکشون ممکنه مورد نیاز شما باشه و با فرمولاسیون درجه 1 و بسیار مفید و منحصر به فرد برای بدن. بازی ها